آزادی آزاد شدن است از میل به آزاد شدن. مسئله‌ای که به نظرم همیشه مسئله من بوده، شاید مهمترین مسئله من بوده، مسئله آزادی. اینکه واقعاً کی انسان میخواد که آزاد بشه، نه که آزاد بشه یه کاری بکنه، بلکه همه کار کنه که آزاد بشه. آزادی خودش غایت، آزادی خودش ارزشه. این آزادی با اون بی‌پناهیه، پذیرش بی‌پناهیه پیوند می‌خواد. مسئله یه سیستمیه که ما همه قربانی این سیستمیم. سیستم قصه است، سرمایه قصه است و این قصه واقعیه، فقط قصه نیست، عینیت پیدا کرده. چرا؟ چون داره با باورمندان شارژ میشه و اگر ما میخوایم رها بشیم باید بتونیم یه قصه رهایی بخش بگیم و همزمان شارژش کنیم. تو بازی قدرت تو بردی، همونجور که تو بازی لذت تو همواره شکست خوردی. اقتدار اینه که تو نه با چیزی داشتن برای سلطه، بلکه با چیزی نداشتن برای از دست دادنه که تو رها میشی. تمام زندگی من میدونستم چی میخوام. الان همون خواست من به چالش کشیده شده، چون خواست من نیست و خود این منم به چالش کشیده من نیست. معلومه این بیپناهی، این حیرته در میانه جنونه. اصلا این جنونه، اصلا این انسان نرمالی نیست و هیچ تضمینی هم وجود نداره این انسان یه روزی نرمال بشه، چون اصلا قرار نیست نرمال بشه. دوراهی هایی در زندگی که من میگم کدوم درسته کدوم غلطه، کدوم برم. پاسخ من اینه که خطایی در کار نیست. تو اگه درست مواجه بشی با مسئلت، چه اونجا بری چه اینجا بری، خطایی در کار نیست. اما اگه غلط بری فرقی نمیکنه، رشت بری یا شیراز، هر دو تا خطایی در کار هستین. تو چرا؟ چون پشیمان میشی. جامعه ما جامعه پشیمان محوریه. الان آدما پشیمانن. یعنی چی؟ یعنی دوراهیه، میگه اینو برم یا اینو برم. سلام به شما، خوش اومدین به اینجا و خوشحالم که دعوت من رو پذیرفتین که امروز این گفتگو رو داشته باشیم. خیلی من خودم این گفتگو برای من پر وزن و مهم هستش. گفتگوی امروز، حالا دلیلش هم توضیح میدم که توی مسیری که خود من اومدم مواجهه من با شما به چه صورت بوده و چرا امروز برام خیلی مهم هست. من معمولا اول هر اپیزود و قسمتی که ما داریم که حالا از نگاه من دعوت میکنم از افرادی که توی حیطه های خودکاوی، درونکاوی، حرف و تجربه زیسته دارن بیان اینجا و قصهشون رو بگن و خب یه جایی قصه شما هم برای من کنجکاوی برانگیز بوده و خیلی پررنگ. ولی معمولا من اول هر قسمت مهمون رو یه معرفی انجام میدم که معمولا این معرفیه وصل به تایتل شغلی اون فرد و خدمت و کاری که داره انجام میده، مثلا روان درمانگره، مثلا مربیه. ولی خب اینجا یکم کار سخت شد برای من بعد از همه مسیر شناختی که از شما دارم که این چه عنوانی براش بذاریم، چون تا حالا از شما زیاد شنیدم که اون عنوانهای قبلی که داشتید به واسطه تغییراتی که تو مسیر زندگیتون اتفاق افتاده، اون استاد دکتر محمد مهدی اردبیلی که فلسفه تدریس میکرده، شاید خیلی هایی که امروز هم شاید بشنون این قسمت رو از اون مسیر شما رو بشناسن به عنوان یک استاد فلسفه، نویسنده کتاب هایی توی اون حوزه. ولی من چند بار از خودتون شنیدم که اون دکتر اردبیلی رو خدا بیامرز خطاب میکنید و شاید خیلی ها این محمد مهدی اردبیلی که امروز هست و خروجی کارهای جدیدش هست رو نشناسن و آدم ها هنوز با اون در تماس باشن. برای اینکه شما رو معرفی کنن نیاز دیدم که یه قصه‌ای بگم من هم از مواجهه‌ای که خود من به عنوان آدم کنجکاو تو این حوزه با شما داشتم تو این مسیر
که برمیگرده به یه ویدئویی از شما، یه سخنرانی و یه نشستی که راجع به کتابی از پما چودرون، زیستن در روزگار سخت، نشستی که شما و آقای ملکیان داشتید و اونجا برای منی که توی اون مسیری که حالا هستم یه حرفایی داشت که یه لایه از صداقت توش بود و همچنین یه سری از مسائلی که اون روز من باهاش داشتم دست و پنجه نرم می‌کردم و امروز هم حتی دارم دست و پنجه نرم میکنم، اونجا حس کردم یه نفری تونست بهش کلمه بده، صورتبندیش بکنه و همون کار یه دری واسه من باز کرد و مشخصا شاید اشارم بکنم اون روزهایی بود که منی که از یه مسیرهای بیشتر از مفاهیم روانشناختی، روانکاوی به خود پرداخته بودم، از یه جایی به بعد با تمرین‌های مراقبه، تمرین‌های مایندفولنس یه درون کاوی هایی کرده بودم و حتی توی لایه بعد به یه سری کارهای تمرین‌های تنی، تمرین یوگا، تمرین‌های سوماتیک پرداخته بودم به این مقوله. حس کردم که یه سری مکانیزمایی که قبلا تو من کار میکرده و حالا به تعبیر من ناسالم و ناکارآمد بوده انگار فرو ریخت و اونجا من گیر کرده بودم و توی زندگی من این گیر کردگی خیلی نمود داشت، اصلا نه کاری میتونستم بکنم نه هیچ چیز. اونجا اون مفاهیمی که از پما چودرون راجع به بیپناهی، بی‌تکیه‌گاهی بنیادین و اینکه این تمرینات اصلا تمرینای راحتی هم نیست، چیز سختی، حتی با احتیاط به آدم ها داده میشه. منی که شاید قبلا خیلی با ذوق و شوق میخواستم این تمرین‌ها رو با آدم ها بدم، فکر میکردم اگه این تمرین کنن مسائلشون حل میشه، بعد اون شاید خود منم یکم محتاط‌تر شدم و اون مفهوم بیدایه بودن، بیپناه بودن و سوژه ناامید که تازه مواجه شده با هیولاهای درونش، از اونجا من شما رو شناختم و کنجکاوی منو برد سراغ این که ببینم قبلا چه کارهایی کردید و برخوردم به این که از اون مسیر آکادمی که بودید بیرون اومدید و دیگه شغلی رو برای خودتون ندارید و کتاب اصول مبارزه رو باهاش مواجه شدم که برخورد اولم خوندنش خیلی کار سختی بود واسه من. یک کم مقدمه رو خوندم و یه بخش ایده تمرینات ولی کنار گذاشتمش، ولی از اون به بعد این کنجکاویه با من بود که صحبت‌های دیگه شما رو ببینم، سخنرانی‌ها، ویدیوهایی که تو یوتیوب بود، فایل صوتی که تو کانال‌های تلگرامی مربوط به موضوع بحث شما بود و هرچی پیش اومدم حس کردم که منی که خیلی ناتوان بودم از کلمه دادن به اون نقطه‌ای که تو مسیر خودکاوی، حالا من اسمشو میذارم یا در راه جان اسمشو میذارم، دیدم این چقدر من کلمه کم داشتم برای اینکه بگم مثلا چه خبره داخلم و این نکته رو خودم میدیدم به عنوان یک مسئله که آدم هایی که توی این مسیرها دارن میان، حالا با اون زاویه‌ای که من اومده بودم که بیشتر کسایی که مثلا مراقبه میکنن، مفاهیم روانشناختی، مکانیزم‌های روانشناختی و اینا رو بررسی میکنن، تراپی میشن، حتی یوگا تمرین میکنن، اینجوری بودم یه جای کار میلنگه. این آدم‌ها اگه بخوان خیلی صادق باشن، نه که حالا توی اون ویدیو به افتادن تله‌ای از جنس سیرک معنوی و سوپرمارکت معنوی هم اشاره شده بود، ولی اینجوری بودم اگه این آدم‌ها کمی بخوام صادق‌تر باشیم و این تمرین‌ها رو با اون زاویه نگاهی که اونجا مطرح شده بگیم، به یه بنبستی، به یه گیر افتادگی برمیخوریم که یا باید مثلا از شهر بکنم برم توی گوشه‌ای زندگی کنم یا ارتباطاتمو قطع کنم. فکر می‌کردم که این داره کار نمی‌کنه، یه جای کارش میلنگه، پس راه دیگه ای شاید باشه. که صحبت شما از اون جنس به گوش من اومد که یه راهی که به نقطه‌ای که امروز هستیم، به این مختصات، به این زمان، انگار که واسه من بیشتر میخورد و همسو بودش و این کنجکاوی حالا ادامه دار شد تا توی یک سفری خیلی اتفاقی توی جزیره هرمز من با شما برخورد کردم. اونم خیلی اتفاقی، سفری یک موتور سوار محلی شدم و سر یه میدونی تقاطع داشتیم که شاید اون کنجکاوی باعث شد که بخوام بیام و صحبت بکنم و
بعد اون حالا تجربه های حضور توی جمع ها و گفتگوهایی که اونجا انجام شد که خیلی ذهن منو باز کرد که حالا بتونم کتابه رو چطور بخونم و تجربه هایی از جنس در دل طبیعت، در اون غار عجیب که رفتن تو دل اون غار خوشی، یه تجربه خیلی پررنگ برای من بود با حضور شما. همه اینها امروز برای اینجا کشوند که از شما دعوت کردم که اینجا باشید. حالا با این روایتی که ما میگیم، چون خاطرم هست وقتی از اون غار بیرون اومدیم، شاید اولین دیالوگ دو نفرمون اونجا بود. شما که اومدید خودتون رو معرفی کنید، گفتید من قصه گو، کار من قصه گفتنه. و منم در ذهن خودم با تمام اون کلمات محدود و کوچیکی که داشتم خودم رو گاهی قصه گو معرفی کردم. البته الان خنده داره وقتی میگمش برای خودم. برای همین امروز دوست دارم که این قصه ها رو از شما بشنوم و اصلا خود این قصه گفتنی چیه، مسئله‌ای که باز کردم که هنوزم مشغولش هستم من، که حالا اون راهی که من از اون سمت اومدم به یه گرهی خورده، به چی نیاز دارم. شاید خیلی خلاصه واسه خود من برخوردن به اون داستان ضعیف بودن سوژه، ضعیف بودن من که نتونستم تاب بیارم و این فروپاشی منو تحت تاثیر قرار داد، و ایده تمرینات برای تقویت سوژه که شما مطرح کردید، و از طرفی حالا نیاز منی که دارم توی مسیر میام به مجهز کردن خودم به یه سری از مفاهیمی که تو فلسفه هست و من فکر میکردم فلسفه واسه یه سری آدم هایی که تو خودشونن و این حرفا. همه اینها کشونده من رو اینجا که این دعوت رو از شما کردم و خیلی قدردان و خوشحالم که امروز اینجاییم که این گفتگو رو داشته باشیم و قصه محمد مهدی اردبیلی رو بشنویم. بسیار خوب. منم سلام میکنم بهت و قدردانم که این فرصت رو به من دادی. هم خودت هم دوستانی که هستن دارن این در واقع حمایت میکنن از اینکه این برنامه به درستی پیش بره، و هم همه مکانیزم ها و نیروهایی که حالا ما رو کشونده اینجا فرصتی داده به ما که حالا بتونیم کمی حرف بزنیم. من برای این گفتگو یه تأملی داشتم میکردم که مثلا بیام چی بگم و تصمیم گرفتم که فکر نکنم که بیام چی بگم. یعنی حتی یه مخاطب عامی رو هم مد نظر ندارم، حتی مخاطبانی که احتمالا الان دارن ما رو میبینن رو من اصلا مد نظر ندارم. من تصمیم گرفتم که فقط با خود تو صحبت کنم و مخاطبم رو تو قرار بدم. خیلی خودم مشتاقم که بشنوم، نه به این معنی که مشتاقم بشنوم تو چی میگی، مشتاقم بشنوم خودم چی میگم. ولی مسئله اینه که به هر حال به یه سیستم فکری نظری عملی وصلم که اونم یه چیز خیلی بسته و ثابتی هم نیست و من شناور و ماجرای خودشو داره. تو این گفتگو هی به اون سیستم رجوع میکنم، هی از یه دریش وارد میشم، باز راجع به اون حرف میزنیم. یعنی از هر جایی بریم ما بالاخره باید بریم اون رو بچرخیم. مثالی که من یا تمثیلی که من معمولا میزنم اینه که یه عمارتیه، مثل عمارتی این قصه که در نداره. شما از یک پنجره باید وارد شی ولی به اتاقای دیگه هم سر بزنی. این که امشب ما از کدوم پنجره وارد بشیم و کدوم اتاقا رو سر بزنیم، چون این اتاقای خیلی زیادی داره، ماها میشه صحبت کرد. اصلا اتاقایی که من خودم هم نمیدونم و خود عمارت اتاق میزاید، اتاقا تغییر شکل پیدا میکنن. ولی اینکه ما از کدوم دریچه وارد شیم و راجبش اتاقای صحبت کنیم بخشش برمیگرده به پرسش‌های خودت، یعنی نوع ارتباطی که وجود داره بین من و تو، که ارتباط اینتر سابجکتیویته یا یک بین الاذهانیت یک موجود زنده است به اسم ما، چنانکه ما با همه این موجود زنده رو میتونیم داشته باشیم. و بخشش هم برمیگرده به یه سری تکانه ها و رانه ها و رخدادها و فلان. و آره به هر حال
تلاش میکنم که یه قصه ای رو که با پروبلماتیک تو یا مسئله تو همراه باشه یا همسو باشه اینجا طرح کنم در حد توان خودم که توان خیلی زیادی هم نیست. فقط قبل از اینکه حالا یه بحثی رو شروع کنم که به گفته خودت یا اون بحث بیپناهی برمیگرده، به نظرم جای خیلی خوبیه برای شروع. یه نکته هم بگم، احتمالاً تو این گفتگو ما خیلی بحثا رو فردی مطرح میکنیم. یعنی من دارم در مورد تو یا تو در مورد خودت صحبت میکنی، من میگم قصه من اینه و اینجوری پیش میریم. به نظرم شرایط اینجوری ایجاب میکنه که این رویکرد غلبه داشته باشه، ولی فراموش نمیکنیم که اون منی که تو داری میگی من واقعا از نظر من منی نیست اونجا و یه مجموعه از یک کانونی توهی از یه سری نیروها و مکانیزم ها که دارن یه منی رو میسازن و این ورم همینطور. و همین داری وقتی من میگم قصه من، این خیلی نه کردیتش مال منه نه مالکیتش مال منه، مثل پول من، مثل خونه من، مثل بچه من، اینا همش توهمه دیگه. در واقع ما یه جایی رو موقتاً فقط اندازه دیدرسمون میبینیم و بهش برچسب و هویتی نسبت میدیم. عملا اینجوری نیست. عملا این قصه‌ای که من دارم میگم قصه خود تو هم هست، قصه‌ای که ما در یک عصر داریم روایت میکنیم و به این معناست که از طریق مخاطب پنداشتن تو داریم با یه مخاطب عامی هم میتونیم صحبت کنیم و حتی از طریق مخاطب پنداشتن تو من دارم با خودم، با ابعاد مختلف خودم صحبت میکنم. آره اینو میخوام فراموش نشه که اینجا ما با یک فرد تکیین جدایی که میخواد بره به رهایی برسه یا احساس بی‌پناهی میکنه طرف نیستیم. اتفاقا مسئله همینه. یکی از مسائلی که بحران‌هایی که افراد دوچارشن، به ویژه افرادی که تو حوزه‌های همین مراقبه و خودکاوی و معنوی و اینا هستن، همین که فکر میکنن آره من الان باید به یه چیزی برسم و به همین دلیل تو همون منه چنان گیر میفتن تا آخرش هم تو همون منه میمونن. یکی از اون چیزایی که با توهم زدایی کرد شاید همونه که حالا تو بحثم اگه لازم شد در مورد اینا صحبت میکنم. اینو یه چیزی شبیه مقدمه اگه میخواستم بگم این به ذهنم رسید. اما از همون بی‌پناهی مد نظر خودت که شروع کنم، من به نظرم همه بی‌پناهن و مسئله نیست که یه نفری بی‌پناه میشه یه نفر بی‌پناه نمیشه، نه، توی سطحی همه بی‌پناهن. فقط افراد مواجه میشن با بی‌پناهیشون یا نمیشن و یه احساس امنیتی دارن یا یه موقع اون امنیت به هم میریزه. یه اتفاقایی تو زندگی میفته معمولا که یه دفعه یه چیزی رو میریزه به هم، اون امنیت رو میریزه به هم. اگه خاطرت باشه خود پما چودرو هم تو اون کتاب زیستن در روزگار سخت مثلا بحث خیانت همسرش رو مثال زد که باعث شد سیستمش بریزه به هم. یه موقعی هست یه عزیزی میمیره، یه تصادفی میشه، اصلا فرد سکته میکنه، معشوقی میمیره، نمیگه، خیانت میکنه، هر چی از این چیزا که مثل شوک میمونه. این شوک ها اون چیزیه که باعث میشه اون روایت عرفی یا از پیش داده که فرد برای خودش داره تعریف میکنه، بازم میگم فردی نیست که برای خودش تعریف کنه، از قبل در سرش کردن با تمدن و فرهنگ و ادبیات و آموزش و پرورش و فلان، این روایت رو باور کرده و فکر میکنه روایت خودش. این روایت یه جایی یه دفعه میلنگه، به قول خودت یک جای کار میلنگه، یه دفعه تو میبینی نه این یه چیزی سر جاش نیست. اما یه سری مکانیزم هایی هست که بلافاصله میاد اینو پنهان میکنه. کار فرهنگ همینه. مثل وقتی که مثلا طرف مواجه شده با مرگ عزیزش و تازه میخواد بگه آها پس مرگ، بلافاصله میریزم دور و برش، تنها نمونه، تسلیت میگم بهش، مکانیزم‌های مناسک خیلی مبتذلی شکل میگیره که حالا من جای دیگه هم در موردش نوشتم مفصل در مورد این سه تا مناسک مبتذل، یعنی مراسم عزاداری، سوگواری، تولد و اصلا مبتذل‌تر عروسی. به هر حال اینا برای اینکه فرد مبادا مواجه بشه. اما این موقع این تکانه ها انقدر شدیده یا اون جایی که میلنگه انقدر میلنگه که نمیشه با هیچ سرخاب سفیدابی جوونش کرد، نمیشه پنهانش کرد. اون وقته که آره فرد شاید یه دفعه احساس کنه که خب اوکی حالا برم بیرون از این وضعیت یا هر چیز. و اونجا به نظرم خیلی جای مهمیه، چون میدونی چیه، وقتی که فرد احساس بی‌پناهی میکنه به دنبال پناه میگرده. وقتی که فرد احساس عدم امنیت میکنه میگه خب اون چیزی که تا حالا به من امنیت میداد دیگه امنیت نمیده،
پس من الان برم دنبال یه چیز دیگه‌ای که به من امنیت بده. و این امکان داره که بیفته توی قصه دیگه‌ای که باز دوباره همون کاش و همون کاسه. من تعبیری که به کار میبرم معمولاً میگم که فرد به دنبال یه ارباب بهتره. مسئله‌ای که به نظرم حالا امروز شاید همیشه مسئله من بوده، شاید مهمترین مسئله من بوده، مسئله آزادی. اینکه واقعاً کی انسان میخواد که آزاد بشه، نه که آزاد بشه یه کاری بکنه، بلکه همه کار کنه که آزاد بشه. آزادی خودش غایته، آزادی خودش ارزشه. و اینجاست که به نظرم این آزادی با اون بی‌پناهیه، پذیرش بی‌پناهیه پیوند می‌خوره. به همین دلیل که تو اون جلسه هم حالا یادم خودم باشه یاد تو هم باشه، بحث سر این بود که این مراقبه یا این مواجهه به درد کسی می‌خوره که اینو رفته جواب نده، اونم رفته اونم یکم رفته، حالا اینم بره، حالا اینم بره، و بعد میگن نه اصلا جواب نده و در آستانه یه جور فروپاشیه. مخاطبی که من مخاطب هدف خودم میدونم یه همچین مخاطبی، و حتی الان که اومدم دارم با تو صحبت میکنم و به من گفتی بیا حرف بزنیم، گفتم اوکی به وقتش. این تصور رو داشتم و دارم که آها ببین این کار نکرده و این چیزهای مختلفی رو تست کرده و کار نکرده و دیگه از این که بیام حالا اینو تست کنم، حالا مسئله اون نیست که حالا این جواب میده یا اونجا، مثلا که اون چیزی که اصلا دنبالش میگشتیم غلط بوده. مثل چی مونه؟ مثال خیلی ساده‌شو بخوام بگم، مثل کسی که میخواد امنیت رو از طریق مثلا پولدار شدن، از طریق قوی شدن، از این جنس چیزا تو بازی قدرت پیدا کنه. بعد هی میره پولدارتر میشه، بعد مثلا یه خونه 10 خونه 20 خونه مغازه فلان، بعد میبینه هنوز احساس امنیت نداره، هی میگه خب نه این بیشتر باید بشه، هی این بیشتر بشه، بی پایان. و اکثر آدما تو این تله میافتن. بعد یه جا میفهم که نه اصلا این نیست مسیر. این مثل یک آبیه، مثل یک آب شوریه که هرچی بنوشم دارم تشنه تر میشم. آیا حالا چی کار باید کرد؟ و البته اینجا خیلی مسئله مهمه که آیا فرد اصلا میتونه برگرده نگاه کنه به اون مسئله، آیا میتونه یه دفعه یک تغییر رادیکالی انجام بده؟ به هر حال اونجایی که من فکر می‌کنم وایسادم و مخاطبی که براش می‌نویسم این جنس مخاطبه. اتفاقا هم خیلی جاها قبلا اشاره کردم، اگر مخاطب یه چیزی مسیر رو فکر میکنه شاید به کارش بیاد و مثلا اون مسیر داره جواب میده، اون مسیر رو داره میره، بهتر بره. من اصلا نمیخوام اونو به هم بریزمش، چه بهتر بره، به خاطر اینکه تا وقتی مواجه نشه با انسداد اون مسیر اصلا نمیتونه وارد این سطح رادیکالی است. و حالا اینجاست که بی‌پناهی مسئله میشه. پس بی‌پناهی فرق داره با اینکه من الان این اتفاق برام افتاد، اون اتفاق برام افتاد و الان مثلا دلم گرفته، اصلا ناراحتم. یا بی‌پناهی فرق داره با اینکه من الان مثلا این پارتنرم یا این آدمی که خوشم میومد ازش به من گفته نه و من احساس غمگین شدن دارم و حالا برم سراغ اون یکی، حالا برم سراغ اون یکی. بی‌پناهی یعنی من میبینم که این مکانیزم ها دیگه جواب نمیده و حالا مسئله اینه که من نمیدونم چیکار کنم، یعنی چه باید کرد. آره اینجا یه فرصتی، یعنی انگار فرد در آستانه یک جایی، حتی من یک جایی هم نوشتم که مخاطب هدف من مخاطبی که انگار در آستانه خودکشی هست، یعنی آماده است و احتمالاً شنواست و احتمالاً آماده است که دست به ریسک بزنه و هزینه‌شو بپردازه و مسئولیت تغییر رو بپذیره. این دیگه بحث در مورد این نیستش که من الان نمیدونم کارمندم رها کنم برم دنبال یه استادی که اون به منم یوگا کار کنم باشه، من مراقبه کنم. نه، تو حتی نمیخوای مسئولیت گردن استادم بندازی، خودت میخوای به تمام مسئولیت بپذیری. بله این یه سطحیه که حالا میشه در مورد ابعاد مختلفش صحبت کرد. من این بی‌پناهی رو یه سطحش و همین سطح عاطفی و روانشناختی و اینا میدونم برای انگیزه ورود بهش، ولی یه بچه دیگه هم داره این بی‌پناهی که بچه معرفت شناختیه، یعنی بچه بگیم دانشه.
اینجوری بگیم دو تا چیزی که کمک میکنه، یعنی به من احساس امنیت میده، یکیش احساس امنیت از حیث همون پناه و حمایت و ایناست، و یکیش هم داناییه که من میدونم چیه. من میدونم چی درسته چی غلطه. من میدونم این کار رو باید انجام بدم. من میدونم اینجا چه خبره. من میدونم وقتی آدم میمیره چی میشه، وقتی آدم به دنیا میاد چی میشه، وقتی غذا میخوره. من میدونم باید چیکار کنم. به من گفته شده، من میدونم باید چیکار کنم. من باید برم درس بخونم، باید برم پول در بیارم، باید برم بچه دار شم، باید برم دنبال نیمه گم شدن بگردم، باید برم نمیدونم این مکانیزم رو باز تولید کنم. ما مهمتر است میدونم باید کاری کنم که حالم خوب باشه. من اینا رو میدونم. ولی مسئله اینه که این موقعی هست که من هر کاری میکنم اینا جواب نمیده و من به این نتیجه میرسم که من دیگه نمیدونم. حالا اینکه تو زندگی یه آدمی به صورت معمولی اتفاق بیفته به این سطح رادیکال که من واقعا نمیدونم، من واقعا خود بی‌پناهی رو دارم تجربه میکنم، دیگه هیچکی نیست به من کمکی کنه، هیچ دستی وجود نداره. خیلی نادره، یعنی اتفاقا نمیفته تو زندگی افراد تا این سطح رادیکال برن و تازه بخوان گام بعدی رو بردارن، چون خیلی تاب‌آوردنش سخته. اما به هر حال اون چیزی که فکر میکنم ربط داره به اون بخش دیگه ماجرا، یعنی بخش نظری ماجرا، همین بحث ندانستن و اون چیزیه که میشه بهش گفت خیلی روشن حیرت، ساحت حیرت. آدم ها زیاد کلمه حیرت رو به کار میبرن، زیاد هم اینو میگن که من نمیدونم، ولی این حیرت یه سطح خیلی خیلی بالایی از یعنی این حیرت از مرزهای دانش عبور میکنه. این حیرت پیش از دانش نیست. مثلا میگن کودک وقتی به دنیا میاد حیرت داره، به نظرم این حیرت نیست، اون جهل داره، نمیدونه دنبال این که ببین چه خبر، کنجکاوه. ولی این حیرتی که تو سرحدات دانش رو دیدی، یعنی چی؟ یعنی با دیگه اینجوری نیست که من یه دفعه نشستم تو خونه حیرت احساس حیرت کردم، نه، تو با کل مرزهای دانش بشر آشنایی. توی اون مرزها این حیرت اتفاق میفته خیلی موقع. یعنی در اوج اشراف فلسفه، در اوج آشنایی با فیزیک، در اوج آشنایی با دین، برای مؤمن معمولی حیرت اتفاق نمیفته، چون تکلیفش روشنه، اینو باید بفهمن. برای اون چیزی که من معمولا حالا با یه نقدی یا با یک نگاه انتقادی میگم معلم فیزیک، حیرت اتفاق نمیفته. ولی برای اون دانشمندی که روی مرز فیزیک داره راه میره، اصلا حیرت در آستانه حیرت، یاد داره حیرت رو زیست میکنه اتفاقا. و در فلسفه هم همینطور. حالا مسئله اینه که آیا فرد حاضره که بر نگرده به همون مکانیسم های قبلی و خود حیرت رو زیست کنه، خود بی‌پناهی رو زیست کنه؟ یعنی این گوی داغ رو که نمیتونه بندازه و نمیتونه نگه داره، هی داره بالا میندازه، نمیتونه نگهش داره، ولی از ما نمیتونه بندازتش، بگیرتش، بگی اوکی اینه، مسئولیتش رو بپذیر. من به نظرم راه مواجهه ورود حیرت، و اگه بخوای ما میتونیم بیشتر در مورد این حیرت صحبت بکنیم، و بعد از این حیرته که تازه با پذیرش این حیرته که تازه میشه یه چه باید کردی از دل این حیرت در آورد، و اون وقت تازه مسیر شروع میشه و نمیدونم بحثایی که از دل این بی‌پناهی و حیرت در میاد. به نظرم میتونه کلید واژه گفتگوی امشب ما حیرت و بی‌پناهی باشه. یعنی حیرت هم به مثابه یک تجلی دیگه، تجلی شناختی همون بی‌پناهی که خودت بهش اشاره کردی. آره، حالا میخوای اگه اینو ادامه بدیم یا نکته‌ای هست به من بگی. آره، یعنی یه گفتگویی راجع به این مورد ازتون تو ذهنم ظاهر میشه که اصلا قصه گویی رو به این حیرت ربط داده بودین که ما چون تا به این رو نداریم که اون حیرت رو اصلا باهاش مواجه بشیم، هی یه قصه هایی میگیم که علم، دین، هر چیزی، فلسفه، اینا یه قصه های از این جنس گفتن. تمام تاریخ
هر تلاشی که تو این فضای اندیشه و اینا شده یه همچین کار کردیه. بخوام خیلی کف میدونی بس تجربه بی‌پناهی خودم هم وصلش کنم، از جنس همون میدونمایی که از قبل داده شده بود بهم که درس خوب بخونم، دانشگاه خوب، کار خوب، آدم خوب. وقتی که حالا با یه سری از کارها که توی یه لایه یه سری از مکانیزما رو باهاش مواجه شدم، حالا واسه من یعنی قبل از حیرت یه لایه از این که داشتم گول میخوردم و راست نبود، صادق نبود، ظاهر شده بود. انگار یه کسی که یه شعبده بازی که یه سری تریک و تردستی و اینا داره، اولین بار من میبینم نمیدونم دیگه، میبینم چه کار باحالی داره میکنه، بعد به محض اینکه اون تریکر رو اون پشت نشون میده من دیگه نمیتونم مثل دفعه قبل بهش نگاه کنم. حالا آره، یعنی شاید اونجا که دیگه نمیدونم که اصلا چی خوبه چی بده چی کار باید کرد، منم رفتم سراغ این که یه جوری پرش کنم با یه چیزی. ولی جالب اینه که توی این مسیری که از شما شنیدم، خود اون مسیر جلوی این که من بپرم توی یه بازی دیگر، انگار خود اون پلتفرم یه امکانی توش گذاشته که نذاره بیفتی تو اون. برای همین آره دوست دارم بدونم این حیرت اگر باهاش مواجه بشیم، اگر من اندازه اون آدمی که لبه علم هست ندونم، لبه دین رو میدونه ندونم، فلسفه هست ندونم، آیا اصلا من دچار اون حیرت میشم، یا خود این که از این نفر میشنوم و فکر میکنم یه حرفی داره میزنه اونجا رو تاچ کرده، اونجا رو لمس کرده، اونجا رو دیده، کافیه برای اینکه ترجمهش کنم. نارفس همین مشتاقم بدون. بسیار خوب. ارسطو توی حالا اون متنی که به اسم متافیزیک شهره هست، اولین متنی که به اسم متافیزیک شهره هست به این معنا، البته حالا بحث دیگه میشه در این مورد کرد چون خودش این کتاب رو جمع نکرده، بعدها یکی آندرونیکوس رودسی جمع کرده چند قرن بعد که اسم متافیزیک رو روش گذاشته. به هر حال ارسطو اونجا میگه که انسان‌ها، اونجا داره بحث میکنه، حالا ما نمیخوایم خیلی وارد اون جزئیاتش بشیم، به هر حال آغاز فلسفه رو حیرت میدونه و این حیرت لایه و مراتب داره. بله همه تجربهش میکنن توی سطحی، وقتی شوک وارد میشه، یعنی وقتی قصه جواب نمیده. حیرت مال وقتی که قصه جواب نمیده. یه قصه ای داری، یه دفعه شوکی وارد میشه دیگه جواب نمیدی، از چیز خیلی ساده، مثلا تو مثلا زندگی روزمره همین خودمون، مثلا کار کردی یه عمر، بعد بیمه جمع کردی که آخر عمرت مثلا با بیمه زندگی کنی، بعد یه دفعه فرض کن مثلا یه اختلاسی تو صندوق بازنشستگان میشه و پولی به تو تعلق نمیگیره به همین سادگی. یا مثلا یه دفعه یه اتفاقی میفته و میبینی خب بعد میگی چرا، چی شد؟ یا مثلا یه اتفاقی برای یه کسی نزدیکت میفته، یه دفعه مثلا تصادف میکنه میمیره، چرا اینجور؟ این یه شوکیه. بعد بلا فاصله اون روایت هایی که تو توش زندگی میکنی میان پاسخهای دیگه ای بهت میدن. قدرت یک روایت بسته به میزان باورپذیر بودن اونه. پس قدرت یک روایت بیش از این که به خود اون روایت برگرده، به میزان ساده‌لوحی مخاطب اون روایت برمیگرده. و این داریم انگار در مورد فیزیک صحبت میکنیم، انگار انقدر این منطقی به نظر میرسه که پس یک روایتی باید مخاطبان خودش رو ساده‌لوح نگه داره تا بتونه کار کنه براشون، که بلافاصله یه جمله میشنون مثلا میگه آها پس اینه، اوکی تموم شد، حیرت. و حالا اگر ما این رو مفروض بگیریم، چون که من این مفروض میگیرم و حالا خودت هم اشاره کردی، اون بحثی که حالا اون شب تو اون شرایط من بهت گفتم که من قصه گوام، آره، حالا به زبان یکم فنی‌تر یه نظریه هست به اسم نظریه نظام‌های تمثیلات، که آره اینا همه یک نظامی از تمثیلات، یعنی سه قصه و ما تو این قصه ها زندگی میکنیم و ما دائما، و این قصه ها بعضیاشون پیشرفته ترن، یعنی میتونن باگای خودشون هم پر کنن در یه حدی،
قصه وقتی فرو میپاشه که دیگه نتونه باگ خودشو پر کنه. یعنی به این معنا که اسطوره ها دیگه پاسخگو نیستن به خواست باورمندان و اینجا باورمند مؤمن ایمانش رو از دست میده. حالا این ایمان میتونه به دین باشه، میتونه به علم باشه، میتونه به یک داستان ملی باشه. تو قصه دارم تو ما فلانی ها، ما این ایرانی ها اینجوریم، ما مسلمان ها اینجوریم، ما مثلا کارمندا اینجوریم، ما مثلا مردا اینجوریم. دفعه یه تجربه میکنی و این تجربه نقض میشه، این داستانت. بعد چجوری بتونی اینو بازسازی کنی، بازتولید کنی. به هر حال حیرت وقتی که تو میبینی که، یعنی حیرت در رادیکال ترین شکلش اینه که این قصه جواب نمیده، اون قصه جواب نمیده و تو هم میفهمی که آها قصه جواب نمیده. خب یعنی این قصه اون جوابی که من میخواستم نمیده، اون جوابی که من فکر کردم که همه چیز سر جای خودش. من باید ببین ما همیشه به دنبال یه قصه‌ای هستیم که جواب بده. حتی اگه ما معتقد باشیم که این قصه ها جواب نمیده، باز میگیم نه یه قصه‌ای هست که جواب میده. ما دنبال اون قصه. من نمیدونم، شایدم بعضی دنبال اون قصه باید باشه، من نمیدونم. من بازم میگم من توی گیومه با تمام این مقدمات و مبانی و مکانیزمایی که داره خلقش میکنه، به نظرم مسئله اینه که قصه جواب نمیده، اون قصه هم وجود نداره. به این معنا ما نمیدونیم. و این توی حالا باز هم کتاب اصول مبارزه جمله هست میگه بزرگترین راز خدایان این بود که آنها هم نمیدانستند. ما همیشه دنبال هستیم یه هوش مصنوعی، یه آینده علمی. نه این نیست. این مکانیزم خود قصه ضد خودش عمل میکنه. قصه از درون فرو میپاشه، نه از بیرون لزوما. حالا در اوج اون فیزیکدان، مثلا من مثالی که میذارم معمولا نامه‌های نیلز بور و انیشتینه، یا اون فیلسوف، یا اون دیندار، در اوجش اون کشیشه اینو میگه. توی مثلا فیلم‌های برگمان مثل وینترلایت، کشیشه به اون حیرت میرسه چون مرز وایستاده، میدونه تهش چی نیست. اینجوری بگم میدونه که ما حتی اینی هم که میدونیم خیلی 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 کمتره، نه نسبت به اون چیزی که نمیدونیم، نسبت به لایتناهیت، نسبت به اون نامتناهیت ممکن. این رو فرد باید بهش برسه دیگه، یعنی با یه مسیری رو طی بکنه. و تنها چیزی که در دسترس منه به عنوان کسی که حالا تو این وضعیت زندگی میکنم و درگیرم باهاش، اینه که مثلا با یه سری تمثیلاتی، با یه سری مثالهایی واقعا نشون بدیم که آقا تو واقعا هیچی نمیدونی. این هیچی ندونستن یه شعار نیست، یه ژست نیست. تو همین الان همه این اشیایی که اطرافت هستن و داری میبینیشون هر روز، تو در مورد اینا هیچی نمیدونی نسبت به اون لایتناهی. یعنی هر چی میدونی قابل اغماضه، هر چی میدونی یه قصه‌ای که اینجا ساخته شده. و اینا توی فلسفه و بحثایی که فیلسوفان مطرح کردن خیلی کمک میکنه. مسیریه که اجازه میده به این خرد، به این عقل، به این انسان که فکر کنه میگه آره واقعا من نمیدونم واقعا این میزه اینجا اصلا هست به چه شکلی هست، من خودم هستم به چه شکلی هستم، اصلا این جهانی که دارم میبینم چقدر میتونم بهش بگم هست. و میشه با بحثای فلسفی تو نشون داد و با بحثای فیزیکی هم اینو ساپورت کرد که واقعا این اصلا اینجوری نیست. قطعا این چیزی که تو بهش مثل سه بعدی می‌بینی، بخاطر که دستگاه تو سه بعدی، اون بیرون چند بعده اصلا تو نمیدونی و هیچ تصوری هم ازش نداری، چون نمیتونی اصلا به اون برسی. حالا میشه در مورد این یه تمثیلاتی هم آورد. حالا من یکی دو تمثیلم میتونم بگم. مثلا یه تمثیلی هست توی فلسفه استفاده میشه، تمثیل عینک. حالا میشه گفت مثلا زمانی که فلسفه کانت و اینا درس داده میشه، عینک یا عینک کانت حتی بعضی موقع میگن، به این معناست که انگار، حالا تمثیلشو من با کمی دستکاری، یکم دراماتیک کردن اینجوری میگم که فرض کن تو کوری، هیچی نمیبینی، بعد یکی بهت میگه که من یه دکتری میشناسم که میره یه عملی میکنه و این دکتره ممکنه که بیناشی. تو هم خب قطعا این کارو میکنی، مثلا راه میری و دکتر عمل میکنه و یک عینکی رو برای تو کارگزاری میکنه تو چشت
که میگه این عینک رو بزنی میتونی ببینی. عینک رو میزنی چشتو باز میکنی میبینی جهان و پدر و مادر و در و دیوار رنگ ها و اشک شوق و اصلا همه تبریک و خوشحال و تو دیگه داری میبینی، تو دیگه میدونی. فرض کن یه فردی که اینو معمولا تو فلسفه میشه اینو به شکاکا نسبت داد، یه آدم مرضداری مثل سقراط، خرمگس آتنه دیگه، کرم داره، مرض داره، خوابو به هم میریزه خگاگس. میگه که ببین دمت گرم خیلی تبریک و اینا، ولی میدونی دکتر فقط عینک برات تو درست نکرده، یه چیزی هم تو این عینک کارگزاری کرده که تو غیر از اون چیزایی که میبینی یه چیزی هم تو خود عینک هست و تو فکر می‌کنی بیرون داری میبینی. عینک صرفاً بی‌طرفی نیست در روایت. عینک صرفاً آینه جهان نیست. تو چیکار میتونی بکنی؟ هیچ کار. وقتی که عینکو ور میداری که بعد عینکو ور ببینی خود جهان چیه، چیزی نمیبینی. وقتی عینکو میزنی اون چیزی رو میبینی که عینک بهت میگه و تو نمیتونی هیچ وقت تشخیص بدی چقدرش عینکه چقدرش بیرونه. و حالا فرض کن همه اطرافیانت هم همین عینکو دارن. دستگاه شناخت ما این عینکه. ما هیچ وقت نمیتونیم بفهمیم جهان فی نفسه چیه. نه تنها هیچ تصوری هم نمیتونیم ازش داشته باشیم. شاید هم همینجوری هست باشه که الان میبینیم، نمیدونیم، اصلا اینم نمیدونیم، حتی نمیدونیم اینم نیست. ولی ممکنه و میشه صحبت کرد که به چه معنا از این امکان میشه دفاع کرد یا پیش فرضش گرفت که کل این قصه دستگاه شناخت ماست و ما با فقط کسانی که با دستگاه شناخت اندازه ما داشتن گفتگو کردیم. ببین اینا اینجور تمثیلات و اینجور بحثا ما رو نزدیک کنه میگه آره واقعا ما نمیدونیم چه خبره تمام این قصه ها. و حالا مثال های دیگه و بعد من خودم برای خود من ترجمه، مثلا این همین مثال که من الان بهت گفتم رو من تدریس میکردم به عنوان استاد فلسفه در دانشگاه، مثلا دوره کانت مثلا 10 سال پیش، و با این سطح حیرت آشنا بودم. برای یه رویکردی از اونجا در فلسفه بهش میگن ایدئالیسم، در مقابل این رئالیسم قرار میگیره اینا. ولی برای خود منم باز این لایه اتفاق افتاد. مسئله این نیست که فقط این عینکته، مسئله این که تو وقتی مثلا میتونی یه سری تمرینات مراقبه‌ای انجام بدی و ببینی نه خود این عینکت هم داره تغییر میکنه، اصلا همون چیزی هم که تو میبینی نمیدونی درست یا نه داره تغییر میکنه همین الان. و اینجاست که یه سطحی از حیرت میشه فرد که واقعا نمیدونه. حالا وقتی که این حیرت رو وارد شد و پذیرفت مسئولیتش رو، یعنی دیگه شونه خالی نمیکنه ازش، دیگه نمیخواد اینو بندازه یک قصه دیگه جایگزین کنه، میدونه جواب نمیدیم، اون وقت تازه تمام قصه ها شروع میکنن به نوع دیگری روایت شدن. خیلی مهمه، ما قرار نیست قصه ها رو دور بریزیم، ما قراره حالا با این ابزاری که داریم بیایم سراغ این قصه ها و ببینیم خب اوکی این قصه ها چه امکانی برای ما داره. یعنی ما اگر بخوایم قصه رهایی بخشی هم بگیم، اگر من قصه گوام، المان های قصه، اسطوره های قصه، کاراکترهای قصه هم چیزی نیست جز قصه هایی که هست. من که از قصه از عدم خلق نمی‌کنم. و اینجاست که وارد یه سطحی میشیم که آره، یعنی سوال اصلی که تازه بعد از اینجا میتونه پیش بیاد اینه که اوکی من حیرت رو پذیرفتم، بی‌پناهی رو پذیرفتم، نمیخوام تو اون ماجرا بیفتم، خب چیکار کنم؟ چه باید کرد؟ این چه باید کرد به نظرم سوال خیلی مهمی. سوال چه باید کرده بعد از حیرت با چه باید کرده قبل از حیرت فرق داره. چون چه باید کرده قبل از حیرت خب روشنه، به جواب دادن چیکار کنم، چون میدونی چی میخوای. اینجا چه باید کردی که تو واقعا نمیدونی چی میخوای. خیلی آدما فکر میکنن که میدونن چی میخوان، اکثرت غریب اتفاق آدم. و مسئله در مورد این که چجوری ما حالا برسیم به اون چیزی که میخوایم. عمدتاً اینجا بعد از این که فرد به اون چیزی که میخواد میرسه و میفهمه که این اون چیزی نبودی که میخواست، این یکی از اون جنسای اون شکسته است، اون شوکه است. باز میتونه برسه توی مکانیزم دیگه بیفته که نه این نه پس اون یکی. مثل رابطه پارتنرشیپ خیلی موقع اتفاق میفته دیگه. یعنی یکی رو میخواد از کودکی، ادبیات، شعر، نمیدونم همه چی، آقا عشق، پارتنر نیمه گم شده، بعد میره یکی رو پیدا میکنه، شروع میکنه ساختن و بعد میبینه که نه این اونی نبودی که من میخوام. بعد میتونه اون دوربین رو برگردونه به عمق یا حتی به منو برگردونه به درون
ولی عمدتا معمولا اتفاق نمیفته. میگه این نشد، این اون نبود من میخواستم، یکی دیگه و معمولا تا آخر عمرش تو این یکی دیگه ها میمونه و اینا. ولی مثلا اینه که اینو میتونه برگردونه به همون درون و بگه خود اون چیزی که اصلا من میخواستم مسئله بود، مثلا اونو نمیخواستم، یا اصلا مسئله این جدا از این، اصلا اون چیزی که من اصلا خود خواستن من مسئله است. مکانیزمی که خواستن منو خلق میکنه به معنای میل. حالا اینجا البته من این برداشت خیلی وسیع‌تری از خواست دارم. خود اون چیزی که میل رو در من ایجاد کرده، اصلا واقعا اون چیزی که من میخوام رو من میخوام، اصلا اون چیزی که من میخوام رو من میخوام، یا نه یه سری مکانیزم هایی بوده در من، اصلا ژنتیک، فرهنگی، تاریخی، سیاسی، اجتماعی، آموزشی، که به من گفته تو اینو بخوا. اگه یکی به من بگه تو اینو بخوا و من اونو بخوام، من اونو میخوام، پس خود این خواستنه به چالش کشیده میشه. حالا این ور این خواستنه، اصلا این منه که میخواد چقدر منه. آیا این منه از خلأ اومده اینجا خلق شده و حالا یا نه این منم در واقع وقتی نگاش کنم به لحاظ فیزیکی هر تعریفی که از من داشته باشم، هر تعداد کالبدی که برای من قائلم، روانی، فیزیکی، روحی، ذهنی، انرژیک، هر چی که هست، بهش توجه کنم میدم هیچ کدوم اینا در واقع من نیست. من یه هویت موقت 5 ساله، 10 ساله، 50 ساله، 100 ساله هست که یه چیزی داره. حالا این برام بهش خیلی میگن ایگو، که تازه اونم به نظرم خیلی فروکاهنده و تقلیل گرایانه است. پس باقی قصه من نیستم اصلا. یعنی یه چیزایی اومده در یه چیزی رو شکل داده به اسم یه هویتی رو، یه موجودی رو که دائما در حال تغییره و یه تصوری یا یک توهمی از من بهش داده. حالا تمام زندگی من میدونستم چی میخوام، میدونستم چی کار باید بکنم، چون میدونستم چی میخوام. من چی میخوام؟ الان همون خواست من به چالش کشیده شده، چون خواست من نیست و خود این منم به چالش کشیده من نیست. معلومه این بیپناهی، این حیرته، نمیگم در آستانه، در میانه جنونه. اصلا این جنونه، اصلا این انسان نرمالی نیست و هیچ تضمینی هم وجود نداره این انسان یه روزی نرمال بشه، چون اصلا قرار نیست نرمال بشه. اگه اون من فرو بپاشه، تو تمام مکانیزم هایی که ازت حمایت میکردن هم فرو داره میپاشه، تمام کارهایی که حامی تو بودن. و اصلا آیا حامی من حامی منه؟ آیا حامی من حامی اون منی نیست که زندانه؟ آیا حامی خودش زندان نیست؟ تو ببین حامی هایی که ما داریم کیان؟ خانواده، پدر، پلیس، معلم، دیگه هم تو بشمار برو جلو دیگه، اینا حامی هن. خود اینا زندان نیستن. اصلا فرض کن حامی نیکخواه ها، اصلا من نمیگم اینا یک موجودات، پدر من یک موجودیه که میخواد من رو در بند، نه، اصلا حامی نیکخواه، یه مأمور پلیسی که اصلا نیکخواه، میگه من اومدم از این مردم حمایت کنم. من که دارم میشنوم اینها رو، حالا به یه مدل جدیدی الان از شما، اینجوریم که یه سری بنیان هایی که روش وای میستادیم اصلا لق نمیشه روش وایستاد. اصلا نگه نمیشه روش وایستاد، نمیشه روش وایستاد، یعنی نتونستیم روش وایستیم که الان شاید این گفتگوه داره تو من شکل میگیره. و یه جاهایی هم این صحبته هی خود منو میبره توی پرسش از خودم که آیا منم دنبالی، یعنی حتی این دیالوگ با شما هم یه راهی واسه خود من بوده که یه قصه سفت و رو اون وایستم. و حالا این جای آیا خیلی ترسناک نیستش که من هیچی نداشته باشم که روش وایستم، مثلا غرق نمیشم؟ و حالا چی کار کنیم؟ یعنی این سوال حالا چی کار کنیم باز ظاهر میشه. میفهمم که تو من هم این چی کار کنیم از جنس اینه که باز دوباره روی جای صفر وایستم. ولی قرار نباشه روی چیز صفر وایستیم چی؟ تمام اون ایده هایی که یعنی
با دانسته من از صحبت قبلی و کتاب و اینا اینجور بودم که این حیرت رو من نمیتونم تاب بیارم و زیر پام خالی میشه، چون من ضعیفم، یعنی سوژه ضعیفه در مقابل مواجهه با این، و اگه قوی بشم حالا میتونم تاب بیارم. و حالا اینجوریم که آیا واقعا قوی هم بشم میتونم تاب بیارم، بعدش چی؟ اینجا الان. بسیار خوب. آره، شاید در ادامه گفتگو بازم این سوالات رو تکرار بکنیم، اون چه باید کرده شاید برگرده. شاید من هنوز فکر میکنم که ما نیازمند این هستیم بیشتر به عمق بزنیم، بعد چه باید کرد روش سوار کنیم. حتی پرسش چه باید کرد در اکثر مواقع پرسش عجولانه‌ای، پرسش ترس خورده‌ای. یه چیزی ریخته به هم، بعد چیکار کنم؟ یعنی در واقع چیکار کنم که برگرده؟ چیکار کنم که تموم شه؟ پاسخ توی اون چه باید کردیه که دیگه تموم نمیشه، بر نمیگرده، فرو میری. ولی من هم رو کردم مطلقاً سلبی یا نیهیلیستی نیست. من از نیهیلیسم شروع میکنم به لحاظ ایجابی، از شکاکیت مطلق شروع میکنم به لحاظ ایجابی. آره، و فکر میکنم که یه ایده های ایجابی میتونم در موردش صحبت کنم، ولی به نظرم همچنان باید یه کمی عمیق‌تر بریم. اینو از حسی که گرفتم از سوال تو، فضایی که وجود داره و اینا، این فکر رو میکنم. چون تا وقتی که اون استیصاله اتفاق نیفته، اصلا باقی چیزا به نظرم فیکه، به قول معروف. به همین دلیل خیلی از این معلمان، اساتید فلان، من هم داشتم، نمیدونم شما هم داشتی، راهکار میدن، روانشناس فلان طرف، نمیم استاد یوگاست، بعد میبینی که نه، این داره همونو یه جور دیگه باستولید میکنه. به همین دلیل باید انقدر رادیکال شد که به نظرم تو اون تله اونام نیفتاد. این حیرت خیلی بنیادین تریه. گفتم مثلا نیستش که من نمیدونم، اونم نمیدونه، بابام هم نمیدونه، معلم اونم نمیدونه، پس کی میدونه؟ مثلا که من در جهانی که هیچکی نمیدونه چجوری بتونم زیست معنادار موجه داشته باشم، چجوری بتونم اخلاق داشته باشم. ولی اول من باید بدونم که هیچکی نمیدونه و هیچکی هم نخواهد دانست. این گفتنش ساده است، ولی اون سطح حیرت به نظرم تجربه وجودی، گفتم در میانه جنونه. یعنی تو واقعا یه لحظه فکر میکنی که تمام ارکان وجودت از هم داره باز میشه. این مثل یه لحظه است که فرض کن مثلا یه دفعه تو متوجه میشی که یه آدمی که خیلی دوستش داشتی، رفیق نزدیکت، شریک کاریت، اصلا پارتنرت، مثلا یه دفعه میفهمی که این 2 سال داشته بهت خیانت میکرد. تمام خاطرات، تمام اون تجربه ها، حرفا، اصلا همه ارکانت از هم باز میشه، فرو میپاشه. این اون شب اینو گفت، این من رفت اونجا، اینو پس داشت این. به یه همچین گشایشی نیازه. اون رفع انقباض که گفته میشه یه همچین چیزیه، وگرنه که تو منقبضی و بعد یه دفعه می‌بینی نه این پارتنر، اونم همینطور، اونم. خب اینجا شخصیت پارانویک میشه، یعنی همه اینا دروغه. بعد خیلی چیزا میفته، الان خیلی باب شده اینا دیگه. من اینو میگم بلافاصله آلترناتیوهای، قصه های آلترناتیوهای در واقع به نظر من برده‌ساز دیگه هم هست در کنارش میاد، مثل همه قصه ماتریکس که خیلی هم مد شده، یا قصه های مشابه که بلافاصله آره آقا اینا همه ماتریکس. نه، این هم همون قصه است، این همون قصه است، یه قصه دیگه ای نیست، یه سطح بالاتر نیست. یه سری هستن در این جهان و دارن ما رو گول، نه اونام نمیدونن، هیچکی نمیدونه. میگم خدایان هم نمیدانن. و اینجاست که
این تجربه وجودی اتفاق میفته. مسئله نیست که پدر من، پلیس، مدرسه، پارتنر من، مسئله یه سیستمیه که ما همه قربانی این سیستمی و این سیستم قصه است. سرمایه قصه است. سرمایه انتزاعی ترین چیزه، یک کاغذ که این همه ارزش داره، از انتزاع داره، از ارزش افزوده شو اون بحث دیگه. نظام فرهنگی قصه است و ما اسیر این قصه ایم و این قصه واقعیه، فقط قصه نیست، عینیت پیدا کرده. چرا؟ چون داره با باورمندان شارژ میشه و اونا دارن شارژش میکنن، بهش حقیقت، بهش واقعیت میبخشن. خب در ذهن خودشون بهش حقیقت میبخشن، در عرصه عمومی بهش واقعیت میبخشن. بعد تویی که به این قصه باور نداری، با این قصه داری میجنگی. تویی که میدونی این قصه از اساس نیست، وهمه، ولی وهمی که تحقق پیدا کرده. شاملوی شعر داره میگه نه خدا و نه شیطان سرنوشت او را بتی رقم زد که دیگرانش میپرستیدن. ما الان تو قصه ای هستیم که دیگرانش میپرستیدن، ولی ما همون قصه رو داریم بازی میکنیم. بعد با بدنمون، با کلاممون، با تنفسمون، با غذا خوردنمون، با کار کردنمون، با سرمایه، قصه سرمایه که نظام سرمایه‌داری، نئولیبرالیسم همه ادرون. پس اون کسی که داره برده میکنه، اون پدر من یا پلیس یا ایکس یا ایگرگ نیست، این قصه است. قصه‌ای که هیچ هم پشتش نیست. قصه‌ای که ما ساختیم و شارژش کردیم. و اگر ما میخوایم رها بشیم، باید بتونیم یه قصه رهایی بخش بگیم و همزمان شارژش کنیم. به همین دلیل این یک کنشگری همزمان فلسفی، اخلاقی، سیاسی، اجتماعی، انرژیک، بدنمند، ذهنی، همه ایناست. راهی جز این نیست، چون همه این ابعاد در بر داره اون قصه. و حالا مسئله این که تو باید بتونی با این مواجه بشی که این قصه چقدر عمیقه و این مسئله چقدر عمیقه. حیرت میتونه تو رو در این حالی که آشفته میکنه و به جنون دچار میکنه، تو رو به یه معنا از تو داره حمایت میکنه. در مقابل این حیرت نجات دهنده است، چون میفهمی که اینا همه رو هواست در یه حدی. ولی خب رو هواش به این معنی نیست که من به این باور ندارم. مثالی که من میزنم همین، مثلا این مثالای مختلفی. یکیش اینه که مثلا من هوای تهران آلوده است ولی من به آلودگی باور ندارم. اوکی، هوای آلوده تو ریه توئه، باور داشته باشه نداشته باشه. خیلی اصلا در مورد دین اینه، مثلا طرف تا دیروز مثلا یه دینی داشته نگاه و میگه آره من دیگه اعتقاد ندارم. نه، تو داری نفس میکشی، با تو اصلا گوشت و پوست و خونت اون اعتقاده. به این معنا حیرت، اون تلنگر حیرت. و همین دلیل وقتی من مثلا توی جایی مثل این عرصه عمومی، یه جایی مثل تو که الان دارم باهات صحبت میکنم، ترجیح همینه که توی همچین صحبتی اون وجه سلبی رو بیشتر تیز بکنم، به خاطر که وجه ایجابی دیگه خیلی پیچیده میشه. یک نظام چند لایه‌ایه که حالا امشب هم در موردش صحبت میکنیم که کلیدی ترین مفهوم اونجا مفهوم ارزش. ولی قبل از اون حیرت رو میشه یکی دو گام پیش برد. حالا من یه تمثیلی میگم که تکراریه، قبلا یه جایی گفتم، حالا برای تو شاید تکراری باشه و یه چیزی هم به ذهنم میرسه اون تکراری نیست. یه تجربه شخصی داشتم من، اینم شاید شنیده باشی ولی خب من میگم برای اینکه اجازه بدیم ذهنمون بره تو اون فضایی که من وقتی میگم حیرت بفهمیم حیرت اینه. تمرین اصلا واسه همینه. یعنی تو اگه از من سوال کنی که تمرین کنم بعدش چی میشه، من میگم اصلا بی معنی این حرف. تو باید تمرین کنی ببینی چی میشه. من نمیتونم به تو بگم چی میشه. تو هر چی هم بهت بگم، فیلمم نشونت بدم، چون تو تمرین نکنی اصلا ظرفیت ذهنی و بدنی و روانی من تو صد نیست که اصلا بفهمم چیه. به همین دلیل من تجربه شخصی رو میگم. اونم اینه که من توی دوره‌ای بودم، حالا توی مرکز مراقبه یه جایی، و تو این دوره خب برای دوره خاصیه، اصلا هدفش هم همینه که به مرور مکانیزم‌های عادت ذهن رو عوض کنه. چون تا وقتی این مکانیزم عادت رو عوض نکنی، همه چی هم عوض کنی، اون باز سر جای خودشه. و این رو از درون عوض کنه. به همین دلیل آزادی خواهانه است. این که از بیرون با یه شوک اینو عوض بشه، چه میدونم، یه بلایی که سر یه عزیز من بیاد باشه، چه یه
تصادفی که من بکنم، چه سکته من بکنم، چه یه ماده خارجی استعمال کنم، همه اینا این شوکه و اینا همون جوری که شوک میاد همون شوک میتونه به راحتی بره. به همین دلیل خیلی از این مکانیزم‌ها به نظرم به ضدش تبدیل میشه و آگاهی بخش نیست. ولی وقتی تو از درون تمرین اصلا کارش همینه، آگاهی رو و آزادی رو درون داری زیست می‌کنی و از درون به نحو خدایین به سطحی از تجربه زیسته میرسی که بعد میتونی تو اون سطح بمونی و اون ادامه بدی، بری و تجربه کنی. حالا توی همچین فضایی من داشتم تجربه می‌کردم و حالا روز مثلا چندم اون دوره بود و مثلا روز پنجم ششم مثلا و بخشی از اون مراقبه ها نشسته بود، بخشی از مراقبه راه رفتن داشت، یعنی برخلاف اون سنت متعارف ویپاسانای گوئنکا که نشسته است، این یه بخشی هم مدل مؤسسه‌های بود که مراقبه راه رفتن داشت. و بعد دور یک حوضی بود یا حالا حوض یا حالا حیاتی بود، ما دور یه جایی داشتیم میچرخیدیم و حالا هر کس تو اون خلوت خودش با آرامی با سرعت بسیار کم، جوری که بعضی موقعا مثلا تو امکان داره 5 دقیقه 10 دقیقه متوقف شدی ولی خودت فکر می‌کنی داری حرکت، چون همه چیز کنده و تو روزها تو این وضعیت بودی و در سکوت، اون سکوت شریف و این توی وضعیت خاصی که الان فقط من دارم قصه‌ش رو میگم برای اینکه بشه تخیل کرد که یعنی چی، مثلا شبیه چیه. مثلا توی این وضعیت یک گربه‌ای میومد اون وسط وای میستاد و نگاه میکرد. نگاه میکرد. این گربه احتمالاً میرفت خونه همسایه‌ها داد و بیداد میکرد یا با گربه‌های دیگه میجنگید. وقتی میاد اینجا وای میستاد اون وسط و نگاه میکرد. بعد من فکر میکردم که خب این گربه داره، حالا این فکرم که من میکردم خلاف تمرینه در واقع، ولی بصیرتی که اتفاق میفته، فکر میکردم که این گربه جای دیگه میره میدوه، آدما رو میبینه حرف میزنن، سر کله هم دیگه میزنن، میدوئن، ماشین میره میاد، ولی یه روز، 2 روز، 3 روز، 4 روز داره میاد اینجا و میبینه نه، اینجا داره به کندی انسان حرکت میکنه و سکوت. بعد ردم نمیشد، وای میستاد نگاه میکرد. یعنی نمیخوام بگم الان اون گربه به حیرت رسیده، نه، من نمیدونم چرا، شاید بازی بود برام، نمیفهمم، من نمیدونم، چون اصلا واقعا من که از منظره نگاه، ولی این داشت انسان حرکت میکنه به آهستگی و این داره نگاه میکنه. و من داشتم فکر کردم که من چی جوری میتونم اگر یک خواستی وجود داشته باشه که من به این گربه بگم که آقا ما داریم چیکار میکنیم، اگه سوالی براش پیش بیاد، مثلا خیالی یه سوالی براش پیش بیاد که اینا دارن چیکار میکنن، چرا با همه جا فرق داره اینجا، من به اون بگم چی جوری بهش بگم که ما داریم چیکار میکنیم. هیچ راهی وجود نداره. تو میتونی به گربه آموزش بدی که توپو برو بیار، میتونی آموزش بدی که من نوازشت میکنم خوشحال بشی، ولی نمیتونی بهش بگی من الان یک تکنیک هزاران سال مراقبه‌ای و اینجوری انسان تصمیم گرفته که از اون مسیر خارج شه و بره سکوت ذهن اصلا. و بعد همون لحظه من سرمو برگردوندم به آسمان و ستاره ها رو داشتم میدم و گفتم خب این سیارات که دارن حرکت میکنن و این ستاره ها، اینا چجوری میتونن به من بگن که چیکار دارم میکنم؟ هیچ راهی. اصلا من نه زمانم، نه زبانم، نه اصلا هیچی. من برای اونا مثل یه پشم نیستم که یه ثانیه میاد میمیره. اصلا تجربه نکردم اصلا چیزی. و از اون ور ولی من یه ادعایی دارم که من میدونم اینا چی هن. 13 میلیارد و 800 میلیون سال پیش فلان شده و اینجا بیگ بنگ و تمام. یک روایت، یعنی روایت هایی که الان هست، حالا من چند وقت پیش این مستند Our Universe رو که با مورگان فریمن هم اونو نریشنشو در واقع این روایتشو در واقع روایتگر اون صدای روایتگره داشتم گوش میکردم، از این پرمدعایی انسان، گندگو گزافگویی انسان اصلا وحشت میکنه. چجوری در مورد زمین صحبت میکنه، چجوری در مورد سیارات صحبت میکنه، چجوری در مورد تاریخ منظومه شمسی، توی که حتی نمیدونی الان این لیوانی که جلوته چقدر این چی است. خب اینه مسئله. یعنی اون چیزی که من میدونم و علمه، بله علم میدونه، من میدونم، یا حالا اونی که دین داره دین میدونه، اونی که به فلسفه قائله مثلا آره هایدگر میدونه، نمیدونم افلاطون میدونه، و تو میبینی این ورش تو توی این سطح از حیرتی. حالا تازه وقتی تو به این سطح از حیرت میرسی میتونی به نظرم یه استفاده موجه کنی از اون قصه ها، چون دیگه چیزی غیر از اون قصه ها نداری. و
مسئله اصلی و کلید ماجرا اینه که هر پاسخ ایجابی به این پرسش که چه باید کرد داده شود که پس چی؟ مسئله اینه که این پاسخ نباید اون حیرت رو کمرنگ کنه. یعنی تو باید در این حیرت زیست کنی و پاسخ بدی. در این حیرت بتونی از زندگی دفاع کنی، از زیستنت. اگه هر لحظه‌ای که این حیرت رها بشه تو باید استشمام کنی که بوی تله میاد. من افتادم یه جایی دارم خودمو گول میزنم. به همین دلیل اگه تو از من بپرسی که چون که پرسیدی که اوکی پس بالاخره که چی یا بعدش که چی، مثلا که اون بعدش به یه معنی وجود نداره. این همیشه با من. و اگر من هر لحظه همین الان که من دارم صحبت میکنم همون لحظه که فکر کنم اوکی من یه حقیقتی رو دارم که دارم الان به شایان میگم و به عنوان یه دانش، به عنوان یه دانای کل، همون لحظه من دارم خود من تلم، خود من هم افتادم توش و هم دارم تو رو میکشونم توش، توی تله خودم، به مثابه استادی که میدونم. بله من رفتم و میدونم. من حیرت رو میدونم حتی. یعنی این پارادوکس در این حد. مثل اونایی که دارن در مورد این صحبت میکنن که وعده میدم برای موفقیت تو در مراقبه. دیگه مراقبه برای اینه که یا حالا مسیر اینه که تو موفق نشی، تو موفقیت رو رها کنی، تو خود خواست موفقیت رو رها کنی که تله است و بزرگترین زندانه و تو رو گرفتار کرده. و طرف میشینه مراقبه میکنه، میگه اصلا من روزی شما میگید روزی 20 دقیقه، من روزی 4 ساعت مراقبه کنم که موفق شم. و تو مراقبه میکنی که موفق نشی و مراقبه میکنی که بفهمی که موفق اصلا قرار نیست بشی، اصلا نباید بری سراغش. به همین دلیل بله ممکنه طرف سالها مراقبه کنه و برای که موفق بشه. اصلا قرار نیست موفق بشی، چون همون مکانیزم‌ها رو میخواد، همون بازی قدرت و همون که من دیگه اونجا شاگرد اول بودم، اینجا پولدارترین آدم محل بودم و اینجا مراقبگر درجه 1 باشم و اینجا استاد بشم، همونه و این تلس. اینجا تو یه سوزن به خودی جوالدوز به دیگری، در واقع مثلا این که دیگری هم خودتی، همش رو خودت میزنی و در این حال خودت هم چیزی نیستی جز دیگری و به همین دلیل به دیگران میزنی، دیگران رو مخاطب قرار میدی و همزمان اینو در این رفت آمدی انجام میدی. و اینجاست که در اوج وقتی که توی غاری و تنهایی و داری مراقبه میکنی که به درون خودت راه ببری، اگه واقعا یه قدم راه ببری در واقع داری جهان رو میبینی و مکانیزم های بیرونی رو و اون نظامی که تو رو مثلا محدود کرده یا اون، و حتی از اون ورش وقتی که داری در اوج مقابله با یه چیزی هستی اون بیرون و یکی داره اذیتت میکنه، یکی داره به رنج تحمیل میکنه و بهش نگاه میکنه و تمام تلاشت اینه که اینو من اگه بتونم اینو بکشم یا اینو برش فائق بیام یا اینو ساکت کنم یا اینو خفه کنم یا بر این فائق بیام، حالا به اشکال مختلف، سیاسی، مالی، نمیدونم روانشناختی، هرچی دیگه رها میشم، همون لحظه است که تو چشممون داری خودتو میبینی، خودت چیز غیر از اون نیستی. و این زیستن در این وضعیت یه وضعیت روانپریشه، ترسناکه. آره ترسناک. برای چه کسی ترسناکه؟ برای کسی که ترسیدن بخشی از سبک زندگیشه، برای اینکه خارج نشه از اون کامفورت زون. از بچگی بهش گفتن که اینجا نرو لولو میخوره، اونجا نرو ترس، اونجا نرو ترس، اونجا نرو ترس. بازم به این معنی نیست که یک تجربه هست که ترس نداره، نه، ترسیدن همیشه هست، ولی پذیرش مسئولیت ترس با اینکه من چی کار کنم که ترسم از بین بره، 2 مسیر کاملا مختلفه. پذیرش مسئولیت این آشفتگی، این بیپناهی، این حیرت، با اینکه من چیکار کنم که بالاخره پناه پیدا کنم، یعنی برگردم تو همون مکانیزم به شکل دیگه. 2 مسیر کاملا مختلفه. و حالا تازه اینجاست که به نظرم فلسفه میتونه برگرده، ادبیات میتونه برگرده، دین میتونه برگرده، علم میتونه برگرده، یا هر کلان روایت دیگه، هر کدوم از نظام‌های تمثیلات. یعنی چی؟ یعنی اینکه اوکی حالا من یه فلسفه ای رو میخوام که اینو صورت بندی کنه، یک باوری رو میخوام در اوج این بی‌باوری بتونه بمونه، نه که من بتونم بر اون فائق یا اون نباشه این باشه، نه، مسئله اینه که چگونه همزمان هر دو، نه اینکه بالاخره کدام یک، بالاخره این یا این، بالاخره درونه یا بیرونه. همین سوالی که میپرسن همیشه، آقا بالاخره من میخوام بجنگم با عوامل برده‌ساز، در درون خودم برم اینا رو خودکاوی کنم، پیدا کنم،
یا در بیرون اینا رو پیدا کنم؟ بالاخره من با پارتنرم مشکل دارم، مشکل رو برم خودم بپذیرم، برم به درون، یا اونو حلش کنم، اونو حل کنم. من توی جامعه اینا مثلا مسئله دارم، بلا سیاسی، اجتماعی، اقتصادی، هر چی، برم اون بیرون درست کنم یا برم درون درست کنم؟ یه سری میگن درون، یه سری میگن بیرون. بالاخره کدوم؟ سوال بالاخره کدوم غلطه؟ سوال غلطی. سوال بالاخره کدوم از این خواستی میخواد که میخواد حیرت رو تمام کنه، تکلیفش رو روشن کنه. مسئله نیست که بالاخره کدام، مسئله این که چگونه هر کدام. مسئله اینه که چگونه میتوان همزمان هر دو، همزمان هر چند. و این شاید سوال خیلی بزرگ این باشه که اصلا چگونه میشه اینو زندگی کرد؟ اصلا چگونه میشه در این مسیر به موفقیت رسید؟ چگونه میشه این مسیر رو به آخر رسوند؟ چگونه میشه اصلا این مسیر رو به جایی رسوند؟ و پاسخی که شاید یه آبی بر آتش باشه اینه که اصلا قرار نیست تو به جایی برسی. خود زیستن این مسیر، خود همین که تو نمیتونی این مسیر رو بزی و تلاش میکنی بزی و چالش داری و لحظه بعد، این یعنی زندگی زیستن مردم و بچه. اتفاقا به همین سادگی، به این شرط که تو دیگه نخوای که از این بری بیرون. حالا این به همین سادگی کلی بحث شروع میشه توش. یعنی چی؟ یعنی تو وقتی این رو باید به کلام در بیاری. این رو چاره‌ای نداری جز اینکه این رو به کلام در بیاری. خیلی از رویکردهای مراقبه‌ای، حتی رویکردهای غیر مراقبه‌ای، خیلی از بحث‌های عرفانی معتقدن که ما باید از کلام خلاص شیم، از خود زبان خلاص شیم، بریم به جایی که ذهن رو خاموش کنیم. و من نمیدونم که کسی که اون مسیر رو بره میتونه بره. اوکی، فرض کنیم کسی ذهنش رو خاموش کنه و بره توی غاری و از این خارج بشه. اوکی، به قول اینا از ماتریکس خارج بشه. اوکی، من اصلا کاری نمیخوام بگم نه آره اصلا این ربطی اصلا به من نداره. مسئله این که وقتی من میگم بیرون و درون همزمان هر دو، یعنی اصلا تو داری کل این ساحتی که اصلا با قصه شکل گرفته. به همین دلیل درسته که زندان زبانه، ولی تنها راه رهایی هم زبانه. همین لوگوسه، یعنی روایته. وظیفه من رها ساختن قصه ها از خودشونه، از انسداد خودشونه. نه این که من خود صورت مسئله، یعنی خود قصه رو پاک کنم، یعنی زبان رو پاک کنم. مثل این کسایی که میگن آقا مثلا دیگه فکر نکن، دیگه قضاوت نکن، ذهن رو باید تمرین بدی قضاوت نکن. اوکی، باید بتونی از این قضاوت، یعنی قرقرا خارج چی که بتونی به یه سطحی برسی که اونجا تازه بتونی به یک برداشت جدیدی از مفهوم ارزش برسی. که اصلا چرا زندگی ارزش داره؟ اصلا چرا من باید زندگی کنم؟ اصلا چرا، چی درسته، چی غلط، هر چی که هست، چه چیزی اخلاقی. وقتی من این حرفو میزنم، اولین چیزی که به ذهن مخاطب شاید برسه که تو خودت گفتی حیرت، پس چجوری به من میگی چه چیز درسته، چه چیز غلطه؟ این خیلی مهمه. و اینجا تازه تو با یه منطق جدیدی مواجه میشی، یک روش شناسی جدیدی، یک معرفت شناسی جدیدی که در عین حیرت بتونه بگه که آره، در عین حیرت بتونه بگه که این عمل اخلاقی، این عمل اخلاقی نیست. از اون دوگانه جزم‌اندیشی و نسبی گرایی خارج. جزم‌اندیشی که من میدونم حقیقت چیه و نسبی گرایی که من نمیدونم حقیقت چیه، پس حقیقتی وجود نداره، پس ولش کن، بی خیال. و بازم هر چی شد بشه اصلا به من. اینجا تازه باید توی نظام یه هستی شناسی تازه خلق کنی بر اساس این که من نمیدونم، بر اساس حیرت. و حالا بخش آخر نکته که گفتیم من بهش اشاره میکنم و بعد میسپرم به تو ببینم که اصلا کجا داریم میریم و تو میخوای کجا بریم. قصه من چقدر، اصلا این قصه که دارم میگم چقدر قصه توئه و چقدر شنوا هستی در موردش و من چقدر شنوا هستم یا شنوا بودم در مورد سوال تو یا قصه تو. اونم این که من جای ثابتی، جای سفتی پیدا نمی کنم. اوکی، از اون طرفم اگه جای سفتی پیدا نکنم فرو میرم و فرو میرم غرق میشم و تموم میشه در این دریای طوفانی. تو الان اومدی به من داری میگی که همه چی رو هواست. منم خودم تجربه کردم گاه تو زندگیم
پدرم مرده، فلان شده، اینجوری شده، اینجوری به هر حال اتفاقاتی افتاده. برنامه‌ریزی کرده بودم که فردا ساعت 8 صبح باید برم این کارو بکنم، بعد برم اون کارو بکنم، بعد برم اون کارو بکنم. پلن چیدم کاملا، دادم کلی مشورت گرفتم، پول دادم به من، کلی چه میدونم تراپیست اومده به من گفته که اینجوری کن اینجوری کن. اومدم از خونه بیرون، پام ریز خورده شکسته، 6 ماه تو گشت تو خونه موندم. شوک یعنی همین دیگه، همه چی ریخته من، قصه‌ام عوض شد. منم این تجربه رو داشتم ولی همیشه برگشتم به یه قصه‌ای به هر حال. یه جوری تو داری به من همینا رو میزنی و من دارم فرو میرم و این ترسناکه، تو هم میگی ترسناکه. پس کجاست آن مایه رهایی؟ کجاست پس ارزش؟ چه چیزی این وسط ارزش داره که من فرو برم؟ و اونجاست که من میتونم پاسخ بدم که اولا من یه تمثیلی هست که استفاده میکنم ازش و خب تو کتاب اصول مبارزه هم بوده، تمثیل چوب ها روی آب، که یه سری چوب روی آبه، شما روی این آبه این اصلا قرار نیست از این آب هم عبور کنی، حتی شما روی این آبه هستید، روی این چوبه وایسین میره زیر آب، روش هم وای نستی میاد روی آب. آیا میشه به این چوب تکیه کرد؟ خیر. آیا چیز دیگری دارم بهش تکیه کنم؟ خیر. آیا باید فرو برم؟ به نظرم این تنها آلترناتیو نیست. میشه روی این چوب ها رقصید. همون لحظه که پاتو میذاری بدونی باید پاتو برداری. هر چیزی که در زندگی همون لحظه که به بیچسبه میدونی رها میشه. همون لحظه که وصل میشه تو داری سوگواری میکنی برای رها شدنش. اون وقتی که تو میل به بلعیدن تملک، نگه داشتن نداری، حتی به لحاظ روش شناختی، حتی به لحاظ منطقی، یعنی یه منطقی که اصلا کارش اینو قراره صورت بندی کنه، که حتی من اون منطقو نساختم، اصلا زورم هم نرسیده، من فلسفه اون منطقو نوشتم در فصل روش شناسی. ولی به هر حال یه همچین چیزی که نه فرو میری و نه وای میسی، وایسی فرو رفتی، وایسی فرو رفت، کل حرف سر اینه. ولی میتونی با یه رقصی، با شناخت چوب ها، شناخت خودت و اینجا اتفاقا با تمرین، رقص مبارز من بهش میگم، پیوند میخوره. و اینجاست که تو میتونی ارزشی خلق کنی و شناختی داشته باشی در عین درکت از حیرت، در این درکتی که اصلا نمیدونی چه خبره اینجا، نمیدونی الان همین که داره حرف میزنه کی اصلا داره حرف میزنه، نمیدونی چقدر تحت تاثیر این مکانیزم های نورولوژیکی، چقدر تحت تاثیر پدر مادرتی، چقدر تحت تاثیر چیزی، اصلا کی اومده تو، کی داره میره، کی اصلا من کیم. ولی میتونی با پذیرش این به نحو انتقادی، با این قصه هایی که داری مواجه بشی و قصه جدید و آلترناتیو رهایی بخش خلق کنی. و این تازه شروع کاره، نه پایان کار. و پایان کارم پایان کار نیست. پایان کار یعنی زیستن این به صورت دائم و دائم و دائم و دائم، تا وقتی که دیگه سوژه نباشی، تا وقتی که دیگه این ذهن و بدن دیگه کار نکنه، حالا چه بمیری چه ضربه مغزی چه هر چیزی دیگه این کار نکنه. خب دیگه اصلا دیگه مسئولیت از دوشت برداشته میشه دیگه. اون بعدش هم من نمیدونم چی هست. آره. خب خیلی جالب. من هی دارم گوش میدم، هی میخوام ببینم الان چی تو من ظاهر میشه از این بار گوش دادن اینها و تو این ستینگ که باز دوربینی هم هست، فکر این که یه سری آدم ها میخوام ببیننش، باز یه مکانیزم تو من دلش میخواد اون آدم ها خوب ببینن اینو. ولی وقتی همینا رو میذارم کنار و تبدیل میشه واسم به نو شنیدن صحبت های یک کسی که صحبتاش بر من ارزشمند بوده، یکی از جاهایی که میخوره به من دقیقا اون جاییه که انگار من به همه صحبت های شما هم تا حالا یه بعدی از من میخواسته به اونم بچشه، این که این راه رستگاریه رو حالا روی این چوب صفر وایستیمه نگاه کنه و اینجا هی میخوره به اون. یا تا الان یعنی دلم که دارم قصدش رو کردم که وارد بخش تمرینات رو عملی کنم و بیارم توی بخش از زندگیم.
حتی شاید نگاه هم به اون تمرینات هم از این جنس بوده، ولی الان خود این صحبته داره به اونم یه تعبیر و قصه جدید میده. شاید اون تمرین‌ها رو انجام بدم هم باز این حرفی که الان میزنم یه چیز دیگه بشه. ولی با این حال برای اینکه نقشی هم که به عنوان کسی که داره میزبانی یک پادکستی رو میکنه هم اون بخشم هم در حال انجامه و حالا در حال کنجکاوی، چند تا چیز از حرفای قبلیمون. یکی یعنی نور بتابونم رو اون و کنجکاوی منه، این راجع به قصه برده‌ساز و قصه رهایی بخش این گفتیم که این اصلا این مرزگذاریش چیه. انگار یه مرزگذاری مشخصی هست که یه سری قصه ها برده‌سازن، یه مدل از قصه هست که رهایی بخشه و اصلا یه چیزهایی هست که داره اینا رو شارژ میکنه، یعنی همون قصه برده‌سازه رو شارژ میکنه، همون قصه رهایی بخش رو میتونه شارژ کنه. من این وریه خیلی راحت تر میفهمم. مثلا که باز از سوال شما بود که همیشه تو من هست که مثلا فلان کار رو دارم میکنم، این داره چی رو شارژ میکنه، این همون مکانیزم این وریه رو شارژ میکنه. این وریه رو خیلی راحت میفهمم، میگم اوکی این داره اون مکانیزمی که فلانش. ولی اینکه مکانیزم رهایی بخش چجوری شارژ میتونه بشه یا نیرومندتر بشه، فربهتر بشه، سوالمه. و بحث اساسی که حالا داریم به سمتش میریم به گوش من، خود حالا وارد شدن به اون مفهوم ایجابی از اون آزادی و این کلمه که میگی معنادار موجه زیستن اصلا یعنی چی، ارزش که تو این قصه داریم میگیم منظورمون چیه. دوست دارم به این سمت هم بریم، هم واسه خود من یه ورودی هایی داشته باشه، هم برای این گفتگو به قول شما پرتاب شدنش تو جهان. آره. بسیار به هر حال کاری که من توی پادکست، توی گفتگو، توی جلسه حضوری، توی سخنرانی میتونم انجام بدم یه تلنگر زدنه. همین که یه دفعه همین دیگه آدم میگن واقعا چی داره میگه این، واقعا اینو گفت. و اینکه بگن ای آره ما یه همچه حسی داشتیم، انگار ته ذهنمون مثلا این بود، ولی خب چون هیچ فهم کردیم این حرف خیلی غلطی یا دیوونه بازی ما اینو بگیم. راهکار ایجابی، صورت بندیش نیازمند یک طی کردن مسیر، نیازمند یک زیستنه. و اگر تو یا هر مخاطب دیگه این سوال دارن که خب اوکی آقا بگو به ما، من اینو نخواهم گفت، به خاطر که اصلا گفتنش اینجا نیست. نیازمند این که طرف مشقت و مرارت و فلان رو شروع کنه و ببین. یک طرح بسیار اولیه از این آره تو اون کتاب منتشر شده و حالا 4 حرفی که میزنم اونجا صورتبندی ایجابی شده و اونجا متن پیچیده‌ایه، متن ساده‌ای نیست خوندنش. اینجا ما در واقع داریم انگار در مورد پروبلماتیک صحبت میکنیم. مسئله چیه؟ در مورد مسئله میشه صحبت کرد. و اتفاقا من با بعضی موقع مثلا فقط بحث فلسفی یا مراقبه نیست، با مثلا بقالم 5 دقیقه صحبت میکنی میبینی که داریم میتونیم بریم به سمت مسئله. مسئله تو این نیستش که مثلا اینجا توی لولی این که همسایت نمیدونم پولتو نداده، مسئله سیستمیه که توش تو و همسایت قربانی. حالا مسئله اینه که یه لول بالاتر مسئله جهانیه که تو مسئله سبک، مسئله قصه‌ایه که ما آره. به همین دلیل اولین چیز گفتم یه سویه سلبی داره و در این حال هم همیشه آدم‌ها، انسان‌ها، خود من، انسان‌ها یعنی من، عجولن و همیشه میخوام اوکی خب چی؟ حالا چی؟ درستم از سوال براشون پیش میاد و به هر حال وظیفه من اینه که اینجا درنگی بکنم. پس راهکار ایجابیش
نیازمند مبانی فلسفیه، چون که همه اینا عمیق‌ترین و ژرف‌ترین قصه هایی که بشر گفته، همین علم و فلسفه و ادیان و قصه ها و ادبیات و همه اینا دیگه، همه اینا رو جمع کنی و اینا یه جوری روایتشون کنی و این نیازمند اشرافت به زبان ایناست، به ترمینولوژی ایناست. به همین اون رویکردهایی که میگن نه جهان خیلی ساده است، بعد لطفاً اونایی که ساده صحبت میکنن حقیقت رو میگن، اون به نظرم دچار سوء تفاهمن دیگه. یعنی جهان ساده است، ساده یعنی چی؟ ساده یعنی چی واقعا؟ اصلا مفهوم ساده یعنی چی؟ اصلا ساده رو ما میتونم به جهان اطلاق کنم؟ ساده یعنی چیزی اندازه فهم من باشه. یعنی من دارم فهم کوچیک خودم ملاک قرار میدم، بعد یه چیزی اون بیرون که نمیدونم چیه رو بیارم بکنم چقدر میشه بکنمش این تو. بعد تو حوزه‌های فلسفی وقتی شما مثلا بحث پیچیده می‌کنید میگن آقا اینا که پیچیدگیه فلان، ولی کسی مثلا از یه نفری که میخواد موشک بفرسته مثلا مریخ و داره محاسبات پیچیده ریاضی انجام میده نمیگه اینو ساده کن جوری که من بتونم توی وان حمومم مثلا با این موشک کاغذی من برم مریخ. ولی از من انتظار هست یا از یک کسی که مثلا توی حوزه فلسفه داره یه چیزی ارائه میده انتظار است آقا اینو ساده کن ما بفهمیم، ساده کن همین الان من بفهمم. معلومه که این عجله از کجا میاد. این عجله من نمیخوام بفهمم، من هنوز اونو ول نکردم. ولی با این تبصره پرانتز رو میبندم و یه پاسخی هم میدم به سوالت. فکر میکنم تو همین زمانی که از این گفتگو گذشته، نمیدونم چقدر زمانش، چون زمان من با اون زمان فرق داره دیگه، ما چند تا اتاق از این عمارت رو سر زدیم، حتی جایی اومدیم بیرون به نماش هم یه نگاهی انداختیم، باز دوباره رفتیم تو راههای مخفی بین دراش هم بعضی موقع این اتاقا پیدا کردیم و کلی قصه دیگه داره عمارت بی پایان. کلی طبقه داره که منم نرفتم توش یا باز نشده. کلی طبقه داره که هنوز باید ساخته بشه، حتی هنوز خلق نشده. پس این قصه تموم نمیشه، پس ته نداره. ذهن عجول دنبال ته قصه است. به همین دلیل حتی یه فیلم هم که پایانش بازه رو نمیتونه تحمل کنه، عصبانی میشه. دیدی مخاطب عرفی رو که آقا یعنی چی، بالاخره چی شد، بالاخره اینا به هم رسیدن یا نه، بالاخره نمیتونه تاب بیاره. نه فقط تاب این که نمیدونه، تاب مسئولیت خودشو برای اینکه تو بخشی از خلق کننده این مسیری. با این تبصره ها به نظرم الان میشه یکم در مورد اون مفهوم کلیدی و اساسی یعنی آزادی صحبت کرد و پیوندش با مفهوم ارزش. بر اساس درکی که من از فلسفه دارم و فهمیدم و استدلال هایی که شنیدم و من رو در واقع با ذهن من، با شیوه اندیشه من همخوان بوده، من از یک چیزی شبیه جبر مطلق شروع میکنم. یعنی در اینجا من خیلی رادیکال پیش میرم، آغاز میکنم. ما هیچ چیزیمون همونقدر که من نیستم، همون که خواست من نیست، یعنی تمام چیزایی که من میخوام هم دست من نیست. اصلا من نمیخوام، اصلا منی در کار نیست که بخوام. پس اینجا اصلا چیزی به اسم آزادی یعنی چی؟ آزادی یعنی من بخوام یه چیزی بهش برسم دیگه، بتونم بهش برسم. من نمیخوام، بعد از اون خواست منم اصلا مال من نبوده، پس آزادی رو هواست. حالا اینو به زبانهای مختلف میشه گفت. تو فلسفه با اصل علیت میگن که هر چیزی علتی داره، اونم معلول فلان و فلانه، و اگر منم حتی برگردم به خواست من بگم مثلا نتیجه رفتار و زندگی من بوده تو 5 سال گذشته، بعد تو 10 سال گذشته، بعد تو 20 سال گذشته، بعد تو 40 سال گذشته، برگرده به رفتار تو کودکی، قبل از اون به پدر مادر من، به چیزی اون چی خورده، اون چی پوشیده، اون کجا زنده، بعد نه اجداد من و فلان و جامعه و فرهنگ و کره زمین. من کجام اینجا؟ اصلا عاملیت من کجاست؟ مثلا من یه جایی مثالی هم زدم، گفتم انگار حالا یه عددی همینطوری بخوایم بگیم، انگار 90% زندگی من و نه تنها زندگی من، خواست من، میل من، وقتی من چشمو باز میکنم به این جهان اصلا چیده شده. اونایی که با چارت نجوم اینا کار میکنن همینو دارن میگن، چشتو باز میکنی این سیارات، این آسمان جلوی چشمته، اینه بهت میگه آقا انقدر سالگی اینجوری میشه فلان فلان. و حالا روانشناسان میگن که بخش زیادی از آنچه من هستم از 0 تا 7 سالگی که اصلا من نیستم، اصلا سوژه‌ای نیست، من فقط
مثل یه حیوانم، مثل یه موجود، مثل یه ماشینم دارم میبرم میخورم و میبلم، اما مثلا نمیدونم چه خبر. یعنی به یه معنا بگیم مثلا اون 10% بعدیش هم بسته شده رفته و من تمام معلول سلسله‌ام و یه توهمی دارم از یک خواستی، توهمی دارم از یک میلی که نه من میخوام آب بخورم و نمیدونم این که من میخوام آب بخورم و از کجا اومده، خواستش در من کاشته شد. اینا آزمایش‌های خیلی متأخری هست، حالا کسایی میتونن سرچ کنن، به ویژه از بنجامین لویت به این ور دیگه آزمایش‌ها هست که اون در واقع عملا حالا به زبان خیلی ساده داره بیان میشه، یعنی به زبان نورولوژی که از علم اومده و اونم تقلیل گراست، اونم توهمی از فهم داره، من میدونم، اینم من میدونم، ولی به اون زبان فقط برای اینکه یه تلنگری بخوره مثلا مخاطب یا خودم حتی، اون زبان میشه گفتش که آزمایش بنجامین لویت نشون میده که اول در مغز من دستور این که من دستم رو حرکت بدم پالسش صادر میشه و بعد من این حس که من میخوام قصد کنم دستم رو حرکت بدم اتفاق میفته. یعنی انگار اون دستور صادر میشه و به من یه توهم میده که تو خواستی. یعنی من ماشین امضای یه مکانیزمایی که نمیدونم چی، در من یک عظمتی از ماجراست که اصلا من نمیدونم چی کار دارم میکنم. من یه توهم، یک نقابی هم از این که توهم دارم، من دارم تصمیم میگیرم و این درونم نیست فقط، بلکه اینا همه معاوضای بیرونی داره. اون چیزی که در بیرون داره کار میکنه در من نمایندگی داره، به همین دلیل اون میاد توی اینستاگرام تبلیغ میکنه، بعد من میرم جلو مغازه میگم من اینو میخوام، من برده‌ام، من مثل برده داره کار میشه با ما. ولی حالا از اون ورش یک سری موجودات ترسناکن، اینم همون قصه است، اینم انگار میدونه در که اونم نمیدونیم، ما حتی اونم نمیدونیم، انقدر رو هوا. ولی من از این جبر شروع میکنم در این حد. و حالا پس من نمیگم که خب آره ما یه بخشی اختیار داریم، یه بخشی جبره و ما باید بتونیم اون بخش اختیار رو نه، ما اصلا اختیاری نداریم، تموم شد، همه چی بسته شد. شاید حتی بشه، همین الان دارم در واقع مثل کاری که تو این جلسه کردم بلند فکر میکنم، شاید بشه اینو مثلث کرد، یک رأسش حیرته، یه رأسش بی‌پناهیه، یه رأسش هم جبر مطلق، بردگی مطلق. و حالا این جهان ماست، هیچ ارزشی وجود نداره، داره کار میکنه، انگار مثلا یه ماشینی داره کار میکنه، بعد من به اون بخش مثلا به اون مهره ارزشی بیشتر نسبت بدم، آفرین که تو داری کار میکنی، دمت گرم، تا اون تسمیه. نه دیگه داره کار، ماشین دیگه داره کار میکنه، یه جاش کار نمیکنه عوضش میکنه، همین جوریه دیگه، یه جاش کار نمیکنه عوضش میکنه، قصه جای کار نمیکنه عوض میکنه، چه میدونم دست من جاش کار نمیکنه عوضش میکنم یا بهبودش میدم. اینم باید از اینجا شروع کرد تازه. و حالا وقتی که من میگم آزادی، دقیقاً علیه یا حتی بگم به یه معنا رفع کننده اون برداشت متعارف از آزادی. اون برداشت متعارف از آزادی میگه من یه چیزی میخوام برم انجام بدم و وقتی که من اون چیزی که میخوام بهش میرسم آزادم. من میگم اتفاقا تو وقتی اون چیزی که میخوای بهش برسی برده ای. تو اگه اون کاری که میخوای بکنی برده ای اون خواستتی و برده ای تمام این چیزایی که تو خواست تو رو ساختن. آزادی در برابر میل، آیا اصلا چیزی ممکنه؟ حتی مکانیزمایی که میخوان آزادی رو ازش دفاع کنن باز از یه شکلی از میل دفاع میکنن. ولی این آزادی که من میفهمم براتون این صورتبندیش بسیار دیگه پیچیده میشه تو فلسفه اخلاق. مباحث قاعده شناختی داره، مباحث اخلاقی داره، ولی آزادی ورای میله. اینو حالا به زبان قاعده شناختی خودم یا اون نظامی که بهش متصلم، یعنی یه کتابی که بهش متصلم و اینجا دارم صحبت میکنم با شما، نه به عنوان نویسندش بلکه به عنوان کسی که باورمنده به اون یا متصل به اون، شاید حتی اتصال انتقادی هم داره یه جایی. بهش گفته میشه سطح سوم قاعده شناختی. یعنی سطوح مختلف قاعده شناختی از یه سطح بقای خواست من برای بقا، مثل هر موجودی میخواد بمونه فلان، یه سطح میل، ارضای میل، و یه سطح ورای ارضای میل که بهش میگیم اونجا اخلاق. اونجا سطح سوم قاعده شناختی و اونجا آزادی ممکن میشه. آزادی که عقل عرفی دنبالشه سطح دوم قاعده شناختی که تو این سطح فلسفی اصلا آزادی نیست، بازیه. در واقع آزادی هم میل من ارضا بشه.
آزادی چه خودخواهیه، آزادی نیست. اون آزادی که در سطح اخلاقیه هست میتونه پیوند بخوره که تا وقتی که یک موجود در این جهان آزاد نباشه من آزاد نیستم. اینه که آزادی من و جهان، آزادی درون و بیرون، اخلاق و سیاست رو همدیگه، یعنی به همدیگه چنان اتصال پیدا میکنن، چنان در هم تنیده میشن که یکی میشن. و این آزادی که میشه صورتبندیش کرد و ازش دفاع کرد و حتی فارغ از این که ممکن هست یا نه، یعنی حتی شاید اصلا محال باشه، حتی فارغ از این که ممکن هست یا نه، باز اگر به مثابه یک فانوسی، به مثابه یک جهتی، نه غایت، به مثابه یک جهت بخش در زندگی بیاد، میتونه به این زندگی که در این راستا حرکت میکنه ارزش ببخشه. و اون وقته که من میتونم در عین این جبر مطلق، فقط با این که من میخوام که از خواستم فراتر برم، یعنی از اون میلم، بتونم به آزادی بنگرم و به اون جهت بنگرم و این کل زندگی منو معنادار موجه بکنه. نوری به تابونه بیرون از این ماشین علی مکانیکی. اینجاست که آزادی خودش غایته به معنای موجهش. یعنی تو نمیری به جایی برسی. آزادی چیزی که تو بهش برسی، چون هر چیزی که بهش برسی به ضدش تبدیل میشه. تو اصلا به چیزی هیچ وقت نمیرسی، همون لحظه که برسی نابود میشه، همون لحظه که برسی تبدیل به ضدش میشه. چه معشوقت باشه، چه خونه‌ای که دوست داشتی کلی زحمت کشیدی بهش برسی، چه بچه‌ای که می‌خواستی به دنیا بیاری، چه هر چیز دیگه، چه تا رسیدن به خاموشی ذهن در وسط غار، وسط مراقبه. آزادی اینجا به مثابه یک سبک زندگیه. و حالا دوباره برگشتم به اینکه خود این معنادار موجهه. حتی اگه خود اون آزادی محال اصلا اهمیتی نداره، تو اون سطح که محاله قطعاً، ولی اینجا یه موجودیه، من نمیدونم موجودی که در جهان این کارو میکنه، اصلا من نمیدونم موجودی در جهان داره چی کار میکنه و به چی فکر میکنه. یه موجودیه که اومده و خواسته بیرون زدن رو، بدونه که بخواد این بیرون زدن رو به یه شکل دیگه از یه درون دیگه تبدیل کنه، و از اون ور بدونه که از درون بخواد خارج شه برای این بیرون زدن، بدونه که دوچارش کنه از این توهم ها باشه، تبدیل کرده به مسئله و اون رو تبدیل کرده به ارزش زندگیش. اینجاست که آزادی میشه بزرگترین ارزش زیستن معنادار موجه و هزینه دادن بر سرش و مسئولیت پذیرفتن براش، اینا همه معنادار میشه. و حالا این نورش رو میتابونه تو سطوح پایین تر. تازه نکته بسیار کلیدی اینه که این آزادی از جنس اون نیست، یعنی اینجا میلی قرار نیست ارضا بشه. ببین مسئله اینه که قرار نیست که من آدم غمگین و افسرده‌ای باشم لزوما، اونم میتونه باشه. من لزوما رو در مورد شخص خودم میگم، بذار اینجوری بگم، من یه آدم غمگین و افسرده بودم و اون سبک زندگی دیگه به من جواب نمیداد. حالا همین الان دارم میگم که این سبک زندگی به من جواب نمیداد، یا تمام سخنرانی که تو گفتی در مورد پما چودرون که من اولش میگم که یه دوران جاهلیتی بود که من استاد دانشگاه بودم، خود اون یه تله است که من توش افتادم تو اون جلسه. انگار من الان آزاد شدم، اون موقع تو تله بودم. خب یعنی اونم باز یه جستیه دیگه. همین الانم توشم، هی میام بیرون، همین که من بفهمم الان پام رفت توش و نگاهش کنم، این یعنی سبک زندگی، این یعنی کنش رهایی بخش به نظر. و همون لحظه که من دارم میگم من کنش رهایی بخش انجام دارم میدم، همون لحظه تو تلش افتادم دوباره. با همه این تبصره‌های انتقادی، مسئله اینه که این تصور که من شکست خوردم، غمگین بودم و داغون بودم و گفتم دیگه زندگی خیلی رنجاوره، پس من به نیهیلیسم رسیدم و بعد حالا برم به دنبال یه چیزی بیرون از نیهیلیسم، این تصور به نظرم غلطیه. اتفاقا اون عاطفه غمگین روی دیگه سکه عاطفه شاده، اون گریه روی دیگه هم سکه هم خنده است و اینا همه توی اون بازی هن. فرقی نمیکنه. به همین دلیل خیلی موقع، حالا اینم قبلا گفتم به شکلی مختلف، خیلی‌ها که میان به من میگن آقا مثلا من به نیهیلیسم رسیدم
من با نیهیلیسم مواجه شدم، من اصلا دیگه هیچی ندارم جز زنجیری برای پاره کردن، حالا به قول مارکس، یا من دیگه چیزی ندارم جز من رها بشم و فقط بیام و خیلی غمگینم، خیلی مستصلم. من اون لحظه میفهمم خودم نیهیلیسم نیست. اگه تو انقدر غمگینی، اصلا نیهیلیسم غم نداره که تو به سطحی از یکسان نظری اتفاقا میرسی تو اونجا. اتفاقا خیلی از کسایی که میان به من میگن آقا ما می‌خوایم تمرین کنیم، ما به نیهیلیسم دچار شدیم، مثلا یه دوست دختر عوض بشه قضیهش حله، یه سفر بره مثلا سواحل فلان حل قضیهش، یه 50 میلیارد تو حسابش پول بیاد حل قضیه. یعنی یه دفعه میگه آها اوکی من دیگه غمگین نیستم. خب نشون میده مسئله تو این سطح بوده نه اینجا. به همین دلیل بخش زیادی از کسایی که منو مخاطب خودشون میدونن اصلا مخاطب من نیستن. حالا خودت باید ببینی چقدر مخاطب من هستی. تجربه شخصی من اتفاقا برعکس بود. یعنی اتفاقا یه جایی تو که به اوج اون موفقیت میرسی بی معنایش برات آشکار میشه. یعنی من وقتی نیهیلیسم برام خیلی رشد، یعنی تبلور پیدا کرد، تمام ارکان زیست منو در بر گرفت که از کارم اومدم بیرون، از رابطه‌ام اومدم بیرون، از همه چی اومدم بیرون، به خاطر این نبود که من رنج داشتم میکشیدم یا غمگین بودم یا آزار میدیدم و میخواستم بیام بیرون که اون تو همون بازی، به خاطر که خیلی داشت خوش میگذشت و بی معنی بود. یعنی ارزش توی سطح دیگه اینجا مطرح میشه که من بهش میگم سطح سوم قاعده شناختی. و به هر حال پاسخ ایجابی از اونجاست و از اونجا تازه اگه پاسخ ایجابی بشه خلق کرد که حالا منم یه دست و پایی زدم واقعا و امیدوارم که یعنی برای دست و پای زد دیگه هم زده شده و حالا این ماجرا ادامه داره، اون وقت تازه میتونه نوری بتابونه به اون سطوح پایینی، به اون سطوح دیگه. به همین دلیل این آزادی ضد میل نیست، اتفاقا سرکوب کننده میل نیست به شکل زاهدانه، اون چیزی که نیچه بهش میگه آرمان زهد، راهبا درگیرشن، مسیحیت و چیزای دیگه. حالا بلکه مسئله اینه که تو از یه جای ورای میل، یعنی مسئله نیست که تو الان داری لذت میبری یا درد میکشی، که اگه خواستی میتونیم در مورد این دیگه صحبت کنیم. این همون بحث حال خوبه که این یه بحثیه میشه در موردش باز کرد و آره. من الان برام یکم شفاف نیست که این مفهوم حال خوبه که تو ذهن من، حالا این چیزی که شاید تو خیلی از روش‌ها و حتی روانشناسی و یه سری از حتی تمرین‌ها و اینا به حال خوب وصل میشه و ارتباطش رو با اون ورای میل رفتن و با در نظر گرفتن این جبرگرایانه به داستان نگاه کردن که اصلا تکلیفش معلومه، این ارتباطش رو نتونستم پیدا کنم. واسه همین واردش بشیم شاید بتونم بهتر ارتباط رو پیدا بکنم. ولی هم راجع به این ایده حال خوب که تو ذهن ما، مخصوصا کسایی که تو این حوزه های خودشناسی و خودکاوی اینا دارن کنجکاوی میکنن وجود داره، دوست دارم راجع بهش حرف بزنیم یا منم از شما بشنوم. از طرفی توی اون بازی نیروها و اون جبره که وجود داره، اینکه چطور ورای این میتونیم بریم و اون چجوریه هم سوال دارم رو به قبل، که شاید یه صحبتی که قبلا شنیدم از شما و گفتم بهتون در مورد اینکه اگر یه سری نیروهای علی معلولی وجود دارن، من اگه بخوام در اینجا آزادانه عمل کنم، اول نیاز دارم یه نیروی بزنم مخالف جهت این که خنثی کنه یه سریا رو، یا یه سریاشون خودشون اصلا کم زور میشن. آیا داریم وقتی میگیم ورای میل رفتن راجع به یه چیزیه که نیروش رو از یه جای میگیره که شاید ارزش که مخالف این بتونه تازه این خنثی بکنه؟ این دوتا الان جایی که الان بایستادم. بسیار خوب. دو تا سوال خیلی فاصله داری از هم، ولی شاید یه جایی هم به هم برگردیم. حالا من از اولی شروع میکنم، اگر به دومی رسیدم که رسیدم، اگه نرسیدم بعدش از دومی شروع میکنم به دومی میرسم. ببین، حال خوب به عنوان اسم رمز همه چیز، همه وعده ها مثلا، اجازه بده اینو متناظر بدونیم با لذت. حال خوب
یعنی لذت، یعنی وضعیتی که من حس لذت بخشی دارم. امیدوارم که این چیزی که امیدوارم لذت ببرید از زندگی. امیدوارم سفرتون خوش بگذره. حالت خوبه؟ تا آره خوبم مثلا، یعنی دردی ندارم یا فلان. اینا همه ذیل اون ایده لذت میگذره. به همین حال خوبو میخوام چرا من دارم اینو توضیح میدمش؟ وقتی مفهوم خوب یه مفهوم اخلاقیه. خوب و بد داریم، خیر و شر داریم، فضیلت و رذیلت داریم. و این حال خوب ولی اخلاقی نیست. حال خوب یعنی حالم خوبه، یعنی یه لذتی دارم. احساس خوبی دارم، احساس اخلاقی خوبی نیست. منظور وقتی بیان میشه، منظور احساس لذت و آرامش هر چی که برای من مطبوعه، مطلوب. پس تو بازی لذت. صحبت من اینه که لذت از حیث ارزش شناختی اخلاقی بی اهمیت. نمیگم لذت بده، نمیگم لذت خوبه به اون معنی، نمیگم لذت خیره، نمیگم لذت شر. کسی که میگه لذت خیره میشه اکثر غریب اتفاق آدم‌ها و جریانات و مکانیزم‌های این سیاره که اتفاقاً در یه لول اگه اجازه بدید فکر کنم ظرفیتش وجود داره، یه لول ریشه‌ای ترم میریم روش حرف میزنم. و اگه بگم لذت شره میشه یه اقلیتی که زهد باورن و یا رویکردهای مازوخیستی دارن و یا اینکه فلان اینا، که اونم باز لذت شره، نه به خاطر که لذت شره، به خاطر که لذت الان شره، بعدن یه لذت بزرگتری رو از من سلب میکنه. مثلا مثل قبلا اشاره کردم، مثل بعدی بهشت و گناه و اینا، که تو الان این لذت رو داری میبری، شر نبر، چون بعدن این لذت دیگه بشه باز بیرون از بازی لذت نیست. ولی بحث اخلاق و ارزش اخلاقی منفک از این، جدای از این، توی سطح دیگه است. مثل چیمونه، مثل که مثلا فرض کن تو الان مادرت زنگ بزنه بهت بگه که آقا من مثلا چه میدونم مثلا لیز خوردم بیا منو بر دکتر. تو بلند میشی میبریش دکتر، میبری بس اولین فرصت قرار تا همین الان شاید این جلسه رو بگی کنسل، من بودم برم مادرم مثلا اتفاق براش افتاده و بودو ببریش دکتر. بعد من ازت بپرسم که تو وقتی داشتی میبری دکتر مادرت رو، آیا احساس لذت داشتی یا احساس درد داشتی؟ خب امکان داره بگی که حالم خوب نبود، داشتم میدویدم فلان فلان. ولی نکته اصلی اینه که چه لذت، چه درد، چه حال خوب، چه حال به هر چی به اون معنای عرفی بنای لذت، تو کار اخلاقت مادرت رو بری دکتر، اصلا فارغ از اینکه چه حالی داری. تو به خاطر حال خوبت که مادرت رو نبری دکتر، به خاطر که من مادرم نبردم دکتر که احساس لذت بهم بدیم مثلا، هرچند تو پرانتز این کارم کردی احتمالاً و اون تو سطح، ولی میخوام فرض کنیم که این اخلاقی کنش اخلاقیه ورای اون، یعنی نسبت به اون بلا مرجحه به قول رواقی. در این معنا قبلا یه اشاره کردم تو همین گفتگویی که داشتیم که شاید به نظر برسه اخلاق ضد لذته. نه، اخلاق ورای لذت. اخلاق اصلا چیزی که ضد لذته تو سطح لذته، چیزی که ضد لذت درده. اخلاق ضد لذت نیست، اخلاق ورای لذت. و خیلی موقع تو این تمرینات و کسایی که مراقبه میکنن چون دنبال لذتن، از اول اصلا تو اون سطح وارد سطح بعدی مراقبه نمیشن، وارد سطح رها کردن میل به لذت نمیشن. به همین دلیل مسئله اینه که مثلا طرف نشسته من میگم که خب مراقبت چطور بود؟ چطور مراقبه؟ خیلی مراقبه خوبی بود. چرا؟ خیلی حالم خوبه. این مثل چی میگه که یه نفر مثلا چه میدونم یه هروئین تزریق کرده، میگم چرا؟ خیلی حالم خوبه. یا حتی چیزای نزدیک مثلا انرژیم خیلی بالاست. انگار که مثلا یه لیوان آب شکر بخوره بعد بگه انرژیم خیلی بالاست. اصلا که اینا تو این سطح اصلا قابل ارزیابی نیستن، باید توی سطح دیگه اینا ارزش گذاری بشه. و معیار ارزش اخلاقی جای دیگه است. حالا چرا این مسئله برای لذت وجود میاد؟ به خاطر که پشت این جبهه هم باید دید. پشت جبهه حال خوب به معنای لذت. پشت جبهه این که هر کاری بکن لذت ببر. شعار عصر ما که فقط لذت ببر.
تا میتونی لذت ببر. یک مکانیزم هایی داره ارتزاق میکنه از این ماجرا. این رو باید دید. یعنی یک فقط مسئله شخص من نیست. مسئله اینه که یه سیستمیه، یه قصه ایه که این قصه یک تجلی عینی پیدا کرده که این با میل به لذت من و تو شارژ داره میشه و به همین دلیل میل به لذت من و تو رو ایجاد میکنه. به همین دلیل بخشی از اون جبری که داره ایجاد میکنه. و حالا اینو میتونم پیوند بزنم با اون سال دومتون که خواست آزادی یکی از وجوه مختلفی داره. یکی از وجوهش همین شناخت، نامیدن، شناخت منظورم شناخت مکانیزم، نامیدن، مرزبندی و مقاومت در برابر اونه. و حالا بحث از نیرو میشه. بله، یک نیروی باید در مقابل یک نیروی عمل کنه. الان مثلا فرض کن یک نیروی استبدادی، مثلا یک نیروی سرکوبگر، یک نیروی فریبکار، یک نظام سرمایه‌داری جهانی، یک نظام مثلا محلی، یک نظام ملی، یک نظام خانوادگی، یک جایی، هر چی، یک مناسبات غلط. این همه نیرویی داره اعمال میکنه. وقتی که تو میخوای در مقابل این مقاومت کنی، نیاز داری که نیرویی در مقابل این بیاری و این نیرو رو بعد از جای بیاری. اما نکته اینه که کجای نیرو رو به تو میده؟ اصلا جایی مونده مگه بتونیم نیرو ازش بیاری؟ تو کل وجود تبدیل شده به یه اعتیادی به این که عادت کردی که همه نیروها رو خرج چیزایی بکنی که اینا دارن با شارژ میشن. و این خودش خیلی ترسناکه دیگه، تو رو توی لوپی میندازه. بله، تو برای اینکه تمرین کنی، حتی برای اینکه بتونی بشینی تمرین کنی، نیازمند یه نیرویی هستی که بتونی بشینی تمرین کنی. و تو باید تمرین کنی تا این نیرویی رو ایجاد کنی برای اینکه بتونی. اینجا 2 نکته است. نکته اول اینه که یک چیزیه که بیرون از این بازی یه دفعه مثل یک فرشته نجات، بگم اگه سوء تفاهم ایجاد نکنه، وارد میشه و اونم استیصال مطلق. نیرویی رو رها میکنه. همه ما تو زندگیمون شاید تجربه کردیم. لحظه‌ای که دیگه له شدی، تمام زره تو وانهادی، رها کردی خودتو، اونو سپر انداختی، میگه تموم شده، من دیگه نابود شدم، من دیگه فلان. بعد یه دفعه میبینی یه نیرویی میاد و یه کاری میکنه. این نیروی استیصاله. البته خیلی میشه در مورد این بحث کرد که جاش اینجا نیست، منم توانشو ندارم. نیازمند یه بحثی روانشناختی. یه بخشش پس اینه. پس تو میتونی اگه به اون استیصال، به اون حیرته، به اون بی‌پناهی برسی، از خود اون نیرو بگیری. و حالا اینجاست که وقتی من میگم حیرت سبک زندگیه، اینجا حیرت داره یه چیزی رو شارژ میکنه. حیرت فقط دشارژ شدن نیست. حیرت فروپاشاننده اون قصه هایی که الان دیگه میدونم کار نمیکنه و داره از بین میره. ولی فقط این نیست. به همین دلیل حیرت یه حالت وجودی، یه وضعیت اگزیستانسه. یه وضعیتی که تو وضعیت حیرت میتونی ببینی که سطح انرژی حتی درونت داره میره بالا اگه اون حیرته باشه. و استیصال هم از این جنسه، بی‌پناهی هم از این جنسه. پس خود بی‌پناهی به تو یه چیزی میده. و حالا اینو بخوام به اون نکته دوم پیوند بزنم، قبلا هم جاهای مختلف اشاره کردم، ولی الان مثلا از یه اتاق دیگه وارد اون اتاق میشم و اونم مفهوم اقتدار. مفهوم اقتداری مفهوم خیلی کلیدیه. البته من خودم این رو از سنت شمنی آوردم و استفاده میکنم، ولی تو اون سنت ها به این معنی که من استفاده میکنم استفاده نمیشه. اون در واقع اونجا یه شکل دیگری از قدرت محسوب میشه. در حالی که از نظر من یا در این نظامی که من بهش متصلم، اقتدار بیرون از بازی قدرت. یعنی چی؟ یعنی ما یک مکانیزمی داریم که بازی قدرت و این پیوند میخوره با اتفاقا با لذت و درد. و یه ساعت دیگه داریم که اصلا داشته اصلا نداریم، فرض کن شاید توهم باشه همش، اوکی. یه امکان، یه تصوری از یه ساعت دیگری داریم که اون میگیم ساعت آزادی، که ساعت اخلاق. اقتدار اونجا قرار میگیره. یعنی چی؟ یعنی اینکه
در بازی قدرت تو همیشه درگیر یه سری مناسباتی و این انرژی نیرو این کم اون زیاده و تو همیشه باختی چون یه سیستم به این عظمته و تو داره میبله و تو حتی اگر هم قوی بشی، اپسیلونی قوی بشی، فرض کن حتی تو قوی ترین مرد ایران بشی که از همه جالب تر این که قوی ترین مردان ایران ناآگاه ترین آدم ها هستن معمولا. یعنی یه جایی اشاره کردم اگه قدرت آزادی میداد که باشگاه های بدنسازی باید سوژه های آزاد و ذهن های خلاق تولید میکردن، یعنی شما دانشمندای ما باید از باشگاه بدنسازی میومدن، نه اینجوری که الان به صورت عام که در واقع اسوه های واقعا بلاحت و به ویژه تو زیبایی اندام این دیگه به اوجش میرسه، یعنی نمود تجلی یافتن خود در آینه های باشگاه ها فلان. پس تو اگر فرض کن قوی ترین مرد ایران هم بشی، اصلا قوی ترین انسان روی کره زمین باشی، خب 8 میلیارد از 8 میلیارد نفر قوی ترین، حالا بگذاریم که این 2 تا 3 تا با هم بشن با سرم میزنن، خب ولی از این از کلی موجود دیگه ضعیف‌تری، از یه سیاره، از یه خورشید، از یه آب و هوا، از کلی چیزای دیگه. تو بازی قدرت تو همواره برده‌ای، چون همواره از این سه چیزای قوی‌تر ضعیف‌تری و اگه بازی قدرت که تو برای سه چیزایی که قوی‌تری براشون سلطه داشته باشی، پس از این چیزایی که ضعیف‌تری اونا برای سلطه دارن و تو در جبری در بی شمار موجود ضعیف‌تری. اتفاقا اینجا یه پرانتز باز کنم در مورد اون بحث نجوم که اشاره کردم یا استرولوژی که اونا از پیش به تو میگن که کی کجاست و این انگار گویی و درسته یه تصدیقیه بر تایید یه چیزی مثل نجوم، یه چیزی مثل هر چیزی که داره قصه زندگی تو رو بده، کف بینی، فالگیری، نمیدونم فلان، توی سطحی هم درسته، توی سطحی هم داره کار میکنه، ولی این از یه طرف دیگه تصدیقیه بر جبر مطلق. اگه واقعا من وقتی به دنیا میام تمام ستاره نشون میده که من تا آخر عمرم قرار چیکار کنم، پس جبر مطلقه. پس آزادی، من اینو به یکی از این دوستانی که کار نجوم میکرد یا تنجیم میکرد گفتم برای من منظورم اینجا برای همه است، البته من در مورد خودم گفتم، منظورم در مورد همه است، در مورد تو هستم میگم، برای تو آزادی یعنی کسی باشی که زندگیت کل قواعد چارت نجومی رو بشکن. چون اون درسته شاید کار کنه، ولی ای کار کنه ما زندانیم. به این معنا این هم تصدیقشه و هم در علیهش ایستادنه همزمان. فارغ از هزار تا باگی هم که داره میشه، تناقضاتی هم نشونه کار به اون نداره، چون هم یک روایتی از ماست. پرانتز رو میبندم. مسئله اینه که پس تو اگر قدرت هم باشی بردی، تو بازی قدرت تو بردی، همونجور که تو بازی لذت تو همواره شکست خوردی، تو یه سطح بازی قدرت و بازی لذت، بازی مکانیزم هرس، مکانیزم میل، مکانیزم طمع، اینا و شکست خوردن و ارضا نشدن و همواره وقتی میرسی تبدیل به ضدش میشه و هرس بیشتر میشه و این ماجرا. تو بازی قدرت هم همینه. حالا اقتدار چیه؟ اقتدار اینه که تو شاید قدرتت به اون اندازه نباشه، ولی نه با چیزی داشتن برای سلطه، بلکه با چیزی نداشتن برای از دست دادنه که تو رها میشی. و این چیزی برای از دست دادن نداشتن یه قدرت خیلی عظیمی میده توی خود بازی قدرت. اهمیتی هم نداره برای سوژه مقتدر، چون سوژه مقتدر رهاست، دنبال قدرت نیست، ولی چون رهاست قدرتمند. چون رها کرده این باج دادن رو به بازی قدرت، تو اون بازی قدرتمند دیده میشه، تو اون لاین. مثالی که من میزنم اینه که فرض کن یه آدمی توی محله‌ای به اون باجگیرا اونا باج نمیده، یعنی آقا باج بده، اصلا فرض کن کتکش هم میزنن باج نمیده، بعد یه مدت دیگه میان زدن اینم نمیارزه، این باج نمیده دیگه، ولش کنیم، دیوونه اساسا. و این یه قدرتی داره. برای من خیلی موقع اینو مثال میزنم، مثل کسی که
همین چیزی برای از دست دادن نداره و به همین دلیل یه قدرتی داره. خیلی میشه مثال زد، اینا میشه بحثشو برد بالا که الان وقت ما رو خیلی میگیره. ولی مسئله اینه که جهان همون وقت از اون دریچه با تو وارد میشه. مثلا فرض کن یه فردی که باج به کسی نمیده، به یه سطحی از اقتدار رسید، توی اون محله اون کسی که قدرت براش مسئله است، اینو که میبینه به مثابه قدرت براش متجلی میشه، ولی اون خودش رو قدرت نمیبینه. به همین دلیل یه بچه اگه رد شه اینو به مثابه نماد مهر میبینه، نه قدرت. اینجا ما با یه سطح دیگری از نیروگذاری میرسیم که سرریزش توی مناسبات قدرت باعث میشه اونور یه مکانیزم‌های تغییر کنه. این پس یه نکته دیگه. یه نکته دیگه هم که از همه اینا شاید مهمتر باشه و مهمتر نمیشه گفت، حالا در کنار اونا میشه به این پرداخت، خود عدم اتلاف نیروه و این توجهه. یعنی چی؟ یعنی فرض کن مثلا این مراقبه‌گر مثلا میشینه، مثلا فرض کن مثال داریم میزنم، و یه تمرین تمرکزی خیلی ساده ای رو انجام میده. مثلا تمرکز میکنم روی چیزی، روی لنگری، و بعد این مدتی میگه من مثلا سطح انرژیم رفته بالا، من گرم میشم. مثلا اولین تجلی این ماجرا گرماست برای مبتدیان، بعد میشه ارتعاش و بعد مراحل دیگه. میگه من گرم شدم، سطح انرژیم رفته بالا، مثلا رو فرض میکنیم توی شرایطی. چرا اینجوری؟ میگم من قصه من اینه که تو فقط با توجه کردن به یه چیزی انقدر سطح انرژی رفته بالا، به این دلیله که تو به خیلی چیزا دیگه توجه نکردی. تو همین که باج نمیدی به اونی که عادت کرده از تو باج بگیری. تو همین که این مکانیزم‌های اعتیادی رو که تو فرهنگ ما هم ریشه دوونده، از صبح تا شب داره میمکه توجه تو رو و در واقع شارژ تو رو. چون خیلی میگن سرمایه شوخیه در مقابل اون شارژی که این داره تو لایه‌های دیگه اتفاق میفته. و تو حتی بتونی بخشی از اینا رو حذف کنی، بخشی از اینا رو باج ندی، میتونی انرژی رو ذخیره کنی. کلمه انرژی به کار بردم بخاطر که رفتیم تو ساعت انرژی. کلمه انرژی یا نیرو کافی نیست. اما نکته میدونی چیه؟ نکته اینه که اون که به همین سادگی ولت نمیکنه. اون باجگیر اگه تو بهش باج ندی، اینجوری که خب تو باج نمیدی برم، به تو ضربه میزنه. 2 نفر دیگر هم میاره، به خاطر که تو میشی الگوی غلط برای دیگران که این باج نداد، کسی کارش نداشت، پس ما باج ندیم. اینجاست که تو باید وارد تقویت سوژه بشی، تقویت کنی خودت در مقابل این باجگیرا. باجگیر یعنی عادت تو به این که هر 30 ثانیه بار نیم نگاهی به موبایلت بندازی. باجگیره. باجگیر یعنی صفحه اینستاگرام که نمیتونی ازش بیای بیرون، میگی من 5 دقیقه دیگه از این ریلزا میام بیرون، 5 دقیقه بعد نگاه نیم ساعت گذشته، 1 ساعت گذشته. این خیلی میشنویم دیگه اینا رو، یا شاید تجربه میکنیم. این باجگیر دیگه، تو نمیتونی ولش کنی. این یه جا لنگر انداخته، نمیتونی ولش کنی. باجگیر یعنی اینکه من باید حتما یه نیمه گم شدم برسم وگرنه زندگیم نصفه است. باجگیر یعنی که حتما باید بچه دار شم. باجگیر یعنی که من باید مدرک بگیرم. باجگیر یعنی که من حتما باید موفق باشم. و زندگی ما پر این باجگیراست که کار گذاشته شدن و اتفاقا در یک همدستی هم داره همدیگر ساپورت میکنن. به همین دلیل وقتی تو از یک از این باجگیرا با 1000 تا زحمت و بدبختی میای بیرون، مثلا یه اعتیادی رو ترک میکنی، بلا فاصله تو همون سیستم توی گرفتاری باجگیر دیگه میشی. و این دلیل اینه که کلی آدم سالها مراقبه میکنن، هنوز قدم اوله، ولی اون باجگیرشون میشه. میگه آقا تو دیگه به سیستم کارمندی فلان باج نمیدی، بیا حالا به سیستم معنویت همون باج ازت میگیره. فقط تو احساس میکنی من از توهم رهایی پیدا میکنم. اینجا تو این 3 سطح پس ما میتونیم یه جاهایی سیو انرژی داشته باشیم. شاید آره به هر حال حتما سوء تفاهم ایجاد میکنه این واژه‌ای که من استفاده میکنم، به خاطر اینکه کلمه انرژی اینا همه تو بازی قدرت به هر حال. چاره‌ای نداریم ما. ولی اشکال نداره، ما تو بازی قدرت که داریم مبارزه میکنیم. یه سطحی از مبارزه ما تو بازی قدرته. به همین دلیل من میگم همیشه یه بخشی از مبارزه ما سیاسی هم هست. حتی کسی که بدون سیاست چه عرصه‌ای مثلا چه مکانیزمی توش فعاله. بله توی ساحت قدرت، تو ساحت نیروگذاری و انرژی و فلان، اینجا یه انرژی به صورت شاید بگیم نتیجه جانبی یا فرعی
رهایی اتفاق میفته. به این معنا آزادی خودش داره نیرو خلق میکنه. زیستن آزادی نیرو خلق میکنه. اما اگه آزادی خودش تبدیل بشه به یه هدفی که من میخوام بهش برسم تو همین مسیر، اون خودش طلسم. به همین دلیل میگیم آزادی آزاد شدن است از میل به آزاد شدن. میل به آزاد شدن خودش تو بازی میل به این بردگیه. میل به آزاد شدن خودش بردگیه. آزاد شدن از میل به آزاد شدنه که اصلا. ولی مسئله اینه که ما زبانی که داریم، مکانیزم هایی که داریم، ابزارهایی که داریم، صفاتی که داریم، ترمینولوژی که وجود داره، عقل مشترک، کامن سنسی که وجود داره، اینا همه تو اون ساحته. چون تو این ساحت شارژ شده برای هزاران سال، میلیون ها سال، هر چقدر تو این ساعت بازی قدرت میل و بقا شارژ شده. به همین دلیل ما وقتی میخوایم حتی توصیف کنیم این سطح آزادی رو اصلا ناتوانیم ازش. یه چیز شبیه الهیات تنزیهی میمونه، الهیات سلبی میمونه. یه چیز شبیه وقتی که مثلا چه میدونم مراقبه‌گران یا بودا در مورد نیبانا برمیگره میگه اصلا نمیشه در مورد این حرف زد، بخاطر اون ساحتی که تو کلام و اینا راجع به این. ولی به هر حال بازم میگم درسته که کلام زندانه، ولی کلام خودش مجرای رهاییه. چون که اگه کلام بیرون بری دیگه حتی نمیتونی بیان کنی. و اینجاست که دوباره برمیگردیم به اینکه چرا مباحث فلسفی، مباحث نظری شرط اصلا این بحثاست. چون تو نمیدونی کجا داری درست میری، کجا داری غلط میری، نمیدونی کجا گم میشی، کجا نمیشی، نمیدونی حتی همین در راه جان اصلا این جانت به چه معناست. این بحث فلسفی. تو میگی در راه جان، نمیتونی از فلسفه خارج چی بگی، نمیدونی جان چیه اصلا. برای اینکه خودمون تجربه رو بفهمی، خود همون تجربه که الان برش رفتی توی مراقبه و ذهنت خاموش شده و هیچ چیزی رو تجربه کردی که هیچ کلامی در نمیاد، همون لحظه بخوای اون رو بفهمی بعد اون رو به کلام در بیاری. فکر میکنم که این سوالی کردی رو حالا با یه رفت و آمدی، حداقل با اون واژگانی که به کار بردی، من یه سری جمله ساختم. آره، شما کاری که خیلی خوب انجام میدید برای من اینه که برای یه صورت بندی میکنه که انگار چیزی خودم مثلا تهش یه چیزی میدونستم ولی نمیدونستم، یه شکل جدید پیدا میکنه که تازه میتونم حالا به فهم بکشونمش. بین این حرفا که الان زدید یه جایش که کنجکاوی داره برام و یعنی نقطه مهمی هم هست، سر داستان همون اتلاف نیروها و اینکه حالا این نیروها آزاد میشن، که توی کتابم یه جایی به عنوان اینکه بزرگترین شر اتلاف نیروهای خلاقه هستش. کلا هم دوستم راجع به این اگه جا داره صحبت بکنیم، همین که اگر الان ما توی یه مکانیزمایی هستیم که با سازوکارهای قدرتی یه سری مکانیزم‌ها دارن ارتزاق میکنن، همه این حرفا، حالا ما به عنوان یه سوژه آزاد میایم که با همه این مفاهیم و اصول و با تقویت کردن رقص مبارز رو رقم بزنیم که به این معنا زیستن معنادار و موجه بشه. وقتی این حالا نیروها آزاد میشن، اون نیرو خلاقه ها حالا باید کجا برند؟ حالا اینا باید خودشون یه مناسبات جدیدی بسازند. باز ذهن من میره سراغ یک تصویر یوتوپیایی که کلی سوژه آزادی که دارن این کار رو میکنن هست و اونا بین خودشون اقتصاد خودشون رو، سیاست خودشون رو به شکل دیگری خلق کردن و که من اصلا تصویری از اون ندارم. خب اون نیروی صرف این میشه، چون شما اشاره میکنید به این که اگه این نیرویی که داره تلف میشه توسط کلی از این مکانیزما که مثلا همون اینستاگرامه، بهترین تالنت های ما برن مثلا تو اون کمپانی کار بکنن که یه یوزری بیاد و بیشترین مصرف رو بکنه، اون نیرو خلاقه خرج شده این محصول در اومده. اون نیروی آزاد بشه بره چی کار بکنه، بره چی رو حل بکنه، با چه مسئله؟ آره، سوال خیلی مهم و به جاییه به نظرم تو این بحث. ببین ما چی داریم؟ ما یه سری قصه داریم.
یعنی چیز غیر از قصه نداریم، چیز غیر از روایت نداریم. حتی مشکل ما هم یه روایتی از این مشکل، حتی درد ما هم یه روایتی. برچسب میزنی دیگه، ببین یه حس دیگه، یه حس مکانیکیه و تو به این برچسب درد میزنی، به هم داری روایت منفی بهش نسبت میدی و فلان. خب این همه اینا تو روایتیم و برچسب می‌بینم. حالا میشه توی سطحی این روایت ها رها شد و از این برچسب‌ها رها شد و به یه سطحی از یکسان نظری رسید و بعد مراحلی پیش رفت که حالا مورد بحث ما نیست الان. اما مسئله اینه که ما همون جور که دوچار در قصه هستیم دوچار بحرانیم، همه ما دوچار بحران‌های خودمون داریم و این بحران هم خودشون یه روایتی. حالا مسئله اینه که ذهن خلاقه باید به بحران بیاندیشه، خیلی روشنه. اما نکته اصلی که روشن نیست اینه که این بحران چیه؟ بحران اساسی چیه؟ چه بحرانی اساسی؟ واقعا اگه به یکی بگی آقا مثلا اساسا این بحران چیه؟ میگه خیلی‌ها میگن خب پول. میگه خب پول یعنی چی؟ یعنی مثلا چقدر پول تو حسابت باشه دیگه بحران، مثلا 100 میلیارد تو حساب من باشه دیگه بحرانه مثلا. خب میگه آقا این 100 میلیارد تومان. بعد شاید اون نمیگه، اون شاید بگه بعدش معمولا میگه خب نه 1000 میلیارد میخوام، حالا مثلا چه میدونم، اون ته نداره که ولی مثلا که اوکی خب این یکم بحران عمیق‌تر، نه من اصلا دارم اصلا اون تمام اون خواستام ارضا شده، فرض کن ابزار ارضای میلمو دارم، بعد مرحله بعدی میگم خب من یه چیز دیگه میخوام، باز یه چیز دیگه میخوام، باز یه چیز دیگه میخوام. هی بحرانه انگار داره تفاوت میکنه، تغییر میکنه فلان. حالا مثلا اینکه کدومی که از این بحران ها اساسی تر و بنیادی ترن. بعضی موقع ما یه بحران شبه بحران به عنوان بحران برای ما جا زده میشه. نمیخوام بگم رنج آور نیست، یه چیزایی واقعا رنج آوره، اذیت میکنه. مثلا فرض کن الان یه چه میدونم یه سنگریزه توی کفش من باشه، اذیت میکنه، ولی بحران نیست. ولی تصوری که خیلی از آدم‌ها از بحران دارن در زندگی روزمرهشون از این جنسی. مثلا طرف گفته نه، یا این اینجوری بهش نگاه کرده، یا اون پشت سرش اینجوری گفته، یا اینجا مثلا یه چه میدونم یه چیزی میخواسته بخره مثلا نتونسته. خیلی چیزا اصلا انقدر اینا زیاده که دیگه همین تو ذهن همه ما میاد و این تعبیر یعنی ریاکشنش جوریه که این الان بحرانه. وای من چقدر بد شانسم که باید همیشه مثلا چه میدونم کفتر فضله کنه رو ماشین من. من چقدر بد شانسم که باید من چقدر بد شانسم، این بحران منه و اینجور چیزا. این دیگه خب تو عقل عرفی. باز لولای پایین‌تر، لولای پایین‌تر مثلا دیگه برای فعال سیاسی بحران یه چیز دیگه است. مثلا این نباشه من خوشبختم، اون باشه من خوشبختم. هی لول به هر حال توی سطح عمیق‌تر باید ببینیم بحران عمیق چیه. اینجا دیگه بحثه. یه نفر شاید مثلا من پروبلماتیکم بحران اصلی نیهیلیسم، مسئله آزادی به اون معنی که گفتم، مسئله ارزش. ولی برای یه نفر شاید بگه آقا این اصلا بحران نیست، نیهیلیسم چه مسخره بازی، شما 4 تا از سر شکم سیری نیهیلیسم. الان مثلا اینجوری من به اون نمیگم تو بحران نداری، نمیگم تو رنج نمیکشی، میگم بحران تو هم روشش نیهیلیسمه و تو نمیدونی، داری میندازی گردن این. تو وقتی به اون خواستی که داری برسی میفهمی که این چقدر بی‌معناست. الان که هرس داری که قطعا نمیفهمی، هر چی من بگم مثلا بی‌معناست. پس مسئله این که بحران، اولا خود دیدن خود بحران در اعماق و بعد تلاش برای مواجهه با بحران. حالا کلمه حل رو به کار نمیبرم، تلاش برای مواجهه با بحران، تلاش برای بازآرایی بحران. خب این چه چیزی میتونه چی میتونه این کارو بکنه؟ ذهن دیگه. وقت امروز خلاق‌ترین ذهن‌های سیاره ما به عمیق‌ترین بحران‌ها نمی‌اندیشن. به همین چیزا دیگه، یعنی اونم کانالیزه میشه. باز میگم سیستمی کانالیزه کرده که تو اگه ذهنت باهوشه برو ریاضی بخون، مهندسی بخون، که بعد بیای اینجا بری دانشگاه شریف، که بعد بری مهاجرت کنی، که بعد اونجا توی کمپانی جذب شی و اونا پول زندگی تو بهت میده، اون به شکلات تو میده که تو داری خوشحالی پول داری و اون داره شارژ میگیره که بیاد و کل فکر ذکر تو. که دوستان من در آلمان بود اتفاقا این همین تمثیل رو عین حرفی بود که اون بهش من میزد، که کل واقعا فکر اون و تلاش اون اینه که چجوری میشه یه پترنی طراحی کرد که مخاطب مثلا 1/100 ثانیه بیشتر در مثلا فلان اپلیکیشن بمونه. فقط فرقی نمیکنه مبتذل باشه محتوانه، اصلا تو فقط اینو نگهش دار،
چون هر ثانیه که اون میمونه داری توجهی میده، یعنی داره شارژ میکنه. گفتم پول یک ترجمه ساده شده این شارژه. تو وقتی پول میدی یه چیزی میخری، حداقل چیزی که دادی اونو خریدی پوله. اون خواست و میل و توجه و حرص و اینا رو دادی که خیلی چیز در واقع تو لایه‌های دیگه‌ای داره عمل میکنه و موثرتر عمل میکنه و هم ارزشمندتر حتی. و مسئله اینه که چجوری این بزرگترین اذهان و خلاقترین اذهان که میتونن بیان بحران رو حل کنن. بحران یعنی چه؟ همین سوالی که پرسیدی مثلا چگونه میتوان جهانی داشت که توش با مکانیزم ایجاد جنگ یه سری کمپانی‌ها اقتصاد نچرخه، اقتصاد یه جور دیگه بچرخه، اصلا فرض کنیم اقتصادی هم باشه، اقتصاد یه جور دیگه بچرخه، با ایجاد شرایط چه میدونم بهره کشی یا سرکوب نچرخه سیستم سیاسی، با یه چیز دیگه بچرخه و اینجور چیزا. چجوری میشه اینو ساده، چجوری میشه اینو داشت اینجوری؟ این چیزی که من میگم خیلی ساده است، خیلی ساده، چیز عجیب نیست. میگم آقا تو به اون اصلا مهم نیست، این مهمتره. ولی جامعه جوری بوده، آموزش جوری بوده، معلم جوری با تو برخورد، بابات جوری با تو برخورد میکنه که بچه برو کاری کن پول در بیار. پولم کانالیزه شده دیگه که این پس سطح اولش که خیلی روشنه برات. اما سطح بعدی هم داره این مسئله که نمیدونم تا کجاش میتونیم واقعا بریم. اونم اینه که خود اوتوپیا هم بخشی از مسئله است. یه فصلی تیتری اصلا است در اصول مبارزه، اصلا جزء اصول بخش سوژه سیاسی، جزء مثلا اصول سیاسی، اصول فضای سیاسی که اجتناب از اوتوپیا اندیشی و نقد اوتوپیا. خود این که من چجوری میتونم به جامعه‌ای برسم که توش هیچ مشکلی نباشه و رهایی محقق شده باشه، خود اون یه تله است، چون هم چیزی ممکن نیست. پس اینجا اتلاف نیروی خلاق این سیاره اینه. حالا منظورم نیست 4 تا آدم که زرنگن و اینا، اصلا منظورم نیست 4 تا بچه زرنگ، 4 تا بچه درس خون، نه. مثلا این که یه مجموعی از چیزها داره اتفاق میفته. یعنی اینها در واقع آنچه بر سر بشر اومده مسئولیتش به تمامی با بشر. اصلا نمیشه از این یک قدم کوتاه اومد از اینجا. من شاید مثلا بگم آنچه که حالا من حتی به اینم قائلم، یه سطح رادیکال‌تر، آنچه بر سر من اومده مسئولیتش به تمامی با منه. بعد این نفر میگه خب مثلا من از کودکی بهم تجاوز شده، این بلا سرم اومده، بعد میام معلول شدم و فلان شده، من چجوری مسئولیت با مسئولیت با دیگرانی که این بلا سرم آوردن؟ اون توی سطح دیگه من باید به تمام مسئولیتم بپذیرم. در این که بحثی نیست، یعنی بحثی نیست که یه سطح دیگری از اقتداره، یه سطح دیگری از پذیرش مسئولیتی که گام اول برای بیرون رفت از قربانی بودن، اما اون که یه سطح بالایی. اما تو این سطح اول که این به نظرم شکی درش نیست که آنچه بر سر بشر اومده مسئولیتش به تمامی با بشر باید به تمامی مسئولیت بپذیره. و این وقتی از بشر صحبت میکنم یعنی همین دیگه، تمام اذهان مسئولیت آنچه بر سر ما اومده باید بپذیرن. یعنی ما مسئول این بحران ها هستیم، ما ایجاد کننده این بحران ها هستیم، ما خلق کننده این بحران ها هستیم از طریق چیزهای مختلف که یکیش همین ندیدن بحرانه در اعماق، ندیدن لایه های مختلف قصه است و گرفتار شدن در قصه هایی که خودمون باور کردیم، انگار تعریفش کردیم و خودمونم باورش کردیم و داریم بازیش میکنیم. آره، حالا اگه باز چیزی به نظرت ابهامی هست یا چیز بگو به من که ببینم توانشو دارم صحبت کنم در موردشون. فکر میکنم که دوست دارم الان اینجا من این طرح کلی از این صحبت و این قصه ای که امروز از اون لحظه اولی که در میدون هرمز سلام علیک کردم باهاتون تا اینجا اومده، یه قصه ای الان اینجا تونستیم بگیم. الان یکم بیشتر تو ذهن من هی تک و توک سوال هایی که از مواجهه من چه با حرفایی که الان زده شده چه از حرفایی که قبلا زده شده توم روشن میشه که میخوام از یه حالت از این فرصت رو به این بخش اختصاص بدم که حالا شاید سوال من سوال اون معنی دیگری هم باشه و با چند تا از این سوالای اینجوری که حالا اکثریتش هم تو همین صحبت ها روشن شده به انتها ببریم بحث رو. یکی از چیزهایی که الان تو خود من هی روشنه اینه که حالا ما راجع به اخلاق صحبت کردیم، ما هی ازش اسم میبریم
ولی باز ذهن من هی دنبال این میگرده که هی بپرسم حالا چی اخلاقیه با این نظامه، با این نظام نظری و عملی چی اخلاقیه. باز انگار هی دگر آیینش میخواد بکنه. ولی حالا اون اخلاق خدایینی که اینجا داریم صحبت میکنیم من یکم برای من شفاف نیست. البته که تو کتاب اینا شفاف شده. یه کار من اینه که برام اون فصل 7 اگه اشتباه نکنم اونو کامل بخونم، مثلا جوابشو میگیرم. ولی چون اینجا ازش حرف زدیم، اگه فکر میکنید جایی هستش که راجع به خود این مفهوم این اخلاقی چی اخلاقی هست صحبت کنیم، شاید دری باز کنه برای ورود به اون بحث مفصل تره. مثلا اینجوری بگم که تو این جهان جبری و مکانیکی همه چی داره میره و اون سیاره میچرخه و اینجوری و اون ارگانیسم اینجوری شکل گرفته و ریشه های من اینه و تصمیم من به خاطر اینه و کل همه چی داره جبری شکل میگیره و پیش میره. اصلا اخلاق بی‌معناست، چون اخلاق اصلا شرطش آزادیه. تو باید حق انتخاب داشته باشی تا بتونی اخلاق بر صدق کنه. اگر حق انتخاب نداشته باشی اخلاقی صدق نمیکنه. چنان که تو نمیتونی چیزای بیجان رو هیچ وقت متصف به اخلاق نمی‌کنی، مثلا مگر اینکه نگاه آنیمیستی داشته باشی، یا مثلا فضیلت رو رذیلت رو به دستگاه ماشین نسبت نمیدیم، مثلا این کار نمیکنه کار میکنه. این جهان ماست گفتم و ما تو اینیم. جبر اینجوری ها وجود داره. از این جبر نمیشه فرار کرد با ندیدنش، با دلخوش کردن خودت به چیز دیگه، حتی با قصه‌ای که توش جبر نباشه. نه، این جبر علیت شرط اصلا خلق قصه‌ای، هر شناختی بر چیز دیگه. این چیزی که دارم من میفهم. حالا اما میشه در عین این علیت، در عین این جبر، انگار یه در تازه‌ای رو باز کرد به یه سمت دیگه که حالا این بحث‌های فنی فلسفی داره. یکی از به هر حال چیزایی که توی ذهن من یه آلارمی میده در مورد این جلسه که الان من تو گفتگو کردیم، این که به هر حال این عمارتی که بهش اشاره شده خیلی ساده، تا یه حد زیادی ساده شده. هرچند من فکر میکنم که از مرزهای ساده سازی و تحریف تخطی نکردم در حد توانم، ولی این تصور خیلی ساده شده. بحث خیلی بحث فنیه و اینا فنی نوشته شده. این شاید توهم به مخاطب بده که خب مثلا اینه دیگه. اتفاقا اونجایی که یه قدم جلوتر میره میگه پس چی اخلاقی، تازه شروع میشه اون بحث فنی. این انگار از بیرون داره این عمارت نگاه کنه، به اتاقای سری زده. حالا اینو من دارم میگم که این جبر مثلا حاکمه و اصلا این زندگی اصلا ارزشی نداره. همه داره هم دنبال هویتن، این داره میکنه، اون داره میخوره، قانون جنگل فلان فلان فلان. آزادی یعنی اتفاقا، یعنی اگر میخواد فرد از این بیرون بره و یه ارزشی داشته باشه هستش که به ایده آزادی نگاه میکنه. و آزادی یعنی همین که تو میخوای ولی انجام نمیدی، نه که میخوای و انجام میدی. حالا اینکه میخوای و انجام نمیدی اگر به خاطر این بوده که یه چیز دیگه میخوای و به خاطر اون که اونو میخوای اینو انجام نمیدی، باز تو میخوای و داری انجام میدی و تو اون تلید به همین دلیل به اون میگم اخلاق دگرایی. یعنی فرض کن من میخوام این آبو بخورم، یکی میگه آب بخورم میذارم تو گوشت و من آبو نمیخورم. آزادی نیست که من تهدید شدم. اخلاق دگرایی بخش زیاد از اخلاق‌های دینی اینجوریه. به هر حال اخلاق دگرایی که خیلی هم رایجه. حتی فلسفه اخلاقی که مبتنی بر لذت طلبی باز دگرایینه. اون اخلاقی که بهت میگه که الان ورزش کن و پرخوری نکن برای اینکه آخر عمرت سالم باشی، اونم باز دگرایینه به یه معنی. و مثلا این که ولی یه اخلاق دیگه یکی هست که نه به پشتوانه این، به خاطر که من این کار نمی‌کنم، به خاطر خود این کار نکردن یعنی آزادی. آزادی خودش غایته، نه چیزی برای چیزی. به این ما میگیم اخلاق خدایین. یعنی ایده اصلی برای اخلاق خدایین که من در اینجا خیلی تحت تاثیر ایمانوئل کانت هستم دیگه و اون بنیادگذاری متافیزیک اخلاق و عقل عملی و بحث، حالا با نقدها و فاصله گذاری های مختلفی که هست. حالا اینجا میشه در مورد مسئله اصلی صحبت کرد.
که خب این آزادی حالا چیه. میتونم بگم اگه تجربه بخواد بشه چه شکلیه. با این مقدماتی که گفتم، آزادی یعنی آزادی در مقابل بردگی و یکی از بارزترین شکل‌های بردگی بردگی عواطف و امیاله. پس آزادی یعنی خود بزرگترین زندان است میل. آزادی یعنی در وهله اول اینه که در مقابل بردگی این میل ایستادن. اینم باز تحت تاثیر اسپینوزا. این اسپینوزا یه چیزی داره اصلا به اسم درمان عواطف. کلمه درمان به کار میبره در کتاب اخلاق و به اون میگه آزادی. حالا اینکه این آزادی چجوریه از این جنس. حالا تو به من میگه اوکی همین حرفا قشنگه، چقدر من الان چیکار کنم؟ مثلا این لحظه من رسیدم به این لحظه یه کاری میخوام بکنم، کدومش اخلاقی، این یا اون؟ نظام اخلاق خدایین به تو این جوابو نمیده. تو میخوای مسئولیت تو بندازی گردن نظام اخلاق، چیزی که تا حالا همیشه داشتیم. همه نظام‌های اخلاق ما میگن این کارو بکن این کار نکن، بعد تو این کارو بکنی میگه فضیلت آفرین فلان، تازه منتظر جایزش هم هستی، اونم رذیلت منتظر تنبیه هستی. نظام اخلاق خدایین همچین کاری نمیکنه. چرا؟ چون تو مسئولیت تو میخوای بندازی گردن یکی دیگه. مسئولیت تصمیم رو باید خودت به تمامی بپذیری. نظام اخلاق خدایین مسئولیت تصمیم به تمامی پذیری خودت. یعنی چی؟ یعنی به تو نمیگه چیکار کن. خب اگه من نگه چیکار کن پس اصلا چه نظام اخلاقیه؟ به تو چیزای دیگه ای میگه که ازش میتونی بفهمی که کنش اخلاقی بوده یا نبوده، یا الان مواجهت باش اخلاقی هست یا نه. یه نمونه فقط بگم و بحثو ببندم. رذیلت اول یا عاطفه مرتبط با رذیلت اول در اصول مبارزه پشیمانیه. حالا چیز حرص، نفرت، چیزای پشیمانی. حالا در پشیمانی خیلی جالب صحبت کنیم. پشیمانی همیشه بعد از عمله. تو اون لحظه عمل اگر میخوای اخلاقی عمل کنی باید عملی کنی که بعداً پشیمان نشوی. و این به نظرم خیلی کلید مهمیه. برای خود من خیلی آموزنده بود. یعنی مثلا مواجهه منو با زندگیم عوض کرد. خیلی از اون مکانیزم‌های برجسازی که فکر می‌کردم دارن باج می‌گیرن با همین ایده و با زیستن این ایده که البته خب دشوارم هست رها شد و یا به ضدش تبدیل شد یا به چیز دیگه‌ای تبدیل شد. خیلی ایده‌وار بخوام بگم، پشیمانی به این دلیل پیوند میخوره با رذیلت که تو اون لحظه‌ای که اون عمل انجام میدادی یه عملی انجام دادی، یه تصمیمی گرفتی، تموم شد، بعد حس پشیمانی به دست. این حس پیوند میخوره با رذیلت. چرا؟ چون یک، تو مسئولیت ضرورت اون عمل رو نپذیرفتی. یعنی نمیدونی که جهان ضروریه و تو اون لحظه ضرورت کاری کردی، انجام دادی، رفته دیگه. تو میتونی نقد داشته باشی به عملت که دفعه بعد اون کارو نکنی مثلا، ولی پشیمانی یعنی من انگار میتونستم کار دیگه بکنم. انگار تو نمیبینی سلسله علل از ازل تا حالا اومدن که تو این لحظه این کارو بکنی. به قول لایبنیتس میگه همین که الان من مثلا این کار جزئی رو بکنم، همین جمله‌ای که الان من میگم به همان اندازه ضروریه که 2+2=4. چون تاریخ علیت داره حاکم. اگه علیت رو قبول داره، اگه نداره که اصلا نمیتونیم حرف بزنیم با. یا به شکل دیگه‌ای باید گفته بکنیم، مثلا شکل زبان دیگه‌ای اتخاذ کنیم. پس یک دلیلش اینه که انگار من میتونستم کار دیگه‌ای بکنم. و دلیل دیگه‌ای که حالا بحث نمیخوام کنم چون مفصل بحث شد. حالا نکته چیه؟ اینو اهمیت نداره. پشیمانی در واقع داره تو رو دشارژ میکنه، یه چیز دیگه‌ای رو شارژ میکنه. مثل اون چرخه گناه و توبه. قبلا اینجا دیگه اشاره کردم. گناه برای این نیست که تو انجام ندی. گناه برای اینکه تو انجام بدی و احساس پشیمانی کنی، عذاب وجدان و توبه کنی و این حقارت تو داره یک چیزی بیرون شارژ میکنه. اقتدار ضد اینه. به همین دلیل تو خطایی کردی به تمام مسئولیتش رو میپذیری. پشیمانی یعنی من نمیخوام مسئولیت عملمو بپذیرم. میخوام بندازم گردن اینو. حالا اینو من میگم ایده‌ای که ازش در میاد چیه؟ اتفاقا این رو یکی از دوستان عزیز من که مهمان توی شما تو این برنامه بوده، حامد کاتوزی، این ایده رو حالا به یه شکلی اون مطرح که حالا منم یه جور دیگه اینو بازش میکنم توی نظام تمثیلاتی که خودم بهش متصلم. ببینید در ایچینگ که حالا دوستان همه باش فال میگیرن که حالا چی میشه اونا، البته فال هم میشه باشه که اصلا میشه درک دیگر از مفهوم فال داشت که حالا کار به اون نداره. یکی از تعابیر حالا تو بعضی از اون 6 خطی‌ها هست، یکی از جا نوشته که خطایی در کار نیست. خب
شما اومدی فال بگیر، مثلا میخوای بری یه کاری بکنی، فال میگیری و بعد باز میکنی خطایی در کار نیست، میگم ها ایول پس این کارو انجام بدم. حالا من میخوام با نظام اخلاقی که دارم صحبت میکنم در موردش اینو بخونی. تو اگه نوع مواجهت از سر آزادی باشه، نه از سر بردگی و اخلاقی باشه، زیستن تو جوریه که خطایی در کار نیست. یعنی حتی اگه تو یه عملی که انجام دادی، ببین این من میگم بلافاصله به ذهن مخاطب شاید برسه که آها یعنی چی؟ یعنی میشه همین آدمایی که الان خود محوری و خودخواه و احتمال روانشناسا الان اینا رو مد کردن، دارن اگو رو باد میکنن دیگه. تو خودتی، اصلا همه سمیان، تو خفنی، تو اینا رو دور کن، تو اصلا حرف هیچ که گوش نکن. اینا اتفاقا برعکس اینه، دقیقاً برعکس اینه. خطایی در کار نیست به این معناست که من اتفاقا باید خودمو به سلابه بکشم و نقد، ولی بدونم که اون لحظه ضرورت بوده و اتفاقا اون خطا شرط این بوده که الان من بتونم نقد کنم خودم رو. بدون اون خطا من نمیتونم به این نقد برسم. هر کاری که من انجام دادم اگه من الان نقدی بهش دارم، اگه من پشیمان میشم، یعنی من نمیتونم نقد کنم اونو، چون نمیپذیرم مسئولیت ضرورتش. انگار این توهمو دارم که من میتونم کار دیگه بکنم. ولی الان من میفهمم که دیگه این بحث پیوند میخوره با ایده های دیگه که خیلی دیگه فلسفی میشه و فنی میشه. میشه بازش کرد ولی نمیدونم دیگه چقدر ظرفیت ماجرا اجازه میده. یعنی مفهوم زمان تورخی اینجا مطرح میشه و چیز پیچیده. ولی برای این بحث خودمون این مثال خیلی ساده‌ای بزنم برای که بحث روشن بشه و بحثمون جمع میکنه. یه دوستی به من میگه مثلا محمد من میخوام برم سفر، نمیدونم برم تهران یا برم رشت، مثلا از یه جای مثلا از چه میدونم از اصفهان داره راه میفته، یا اصلا برعکسش بگیم از اصفهان داره راه میفته و نمیدونه بره رشت یا بره شیراز، دو تا جهت مختلف فرض کنیم. و من میگه که خب من یه 5 روز فرصت دارم، میخوام برم مثلا کجا برم، کدوم از اینا رو برم. چرا اینو میپرسه یا چرا به صورت رایج این پرسیده میشه؟ یعنی اینکه این سوال هستش که کدومش درسته. دو راهی هایی در زندگی که من میگم کدوم درسته کدوم غلطه، کدوم برم. پاسخ من اینه که خطایی در کار نیست. تو اگه درست مواجه بشی با مسئلت، چه اونجا بری چه اینجا بری، خطایی در کار نیست. اونجا رو تبدیل کنی مسئله، وظیفه اخلاقی خودت رو انجام میدی و باقی ماجرا. اما اگه غلط بری فرقی نمیکنه، رشت بری یا شیراز، هر دو تا خطایی در کار هستین. تو چرا؟ چون پشیمان میشی. و مکانیزمای پشیمانی کد آلارمه. دیدی جامعه ما جامعه پشیمان محوریه. الان آدما پشیمانن. یعنی چی؟ یعنی دوراهیه، میگه اینو برم یا اینو برم، فکر میکنه حساب کتاب شد تو چارتا، چون فکر میکنه یکیش درسته یکیش غلطه. بعد اگه رشت رو بره پشیمونه چرا شیراز رو نرفته، اگه شیراز رو بره پشیمونه چرا رشت نرفته، اگه انقلاب کنه پشیمونه چرا انقلاب کرد، اگه انقلاب نکنه پشیمونه چرا انقلاب نکرد، اگه این کارو بکنه پشیمونه چرا اون کارو نکرد. و این میشه زیست غیر اخلاقی و این دشارژ شدن و تمام مکانیزم. حالا اخلاق فکر میکنم میتونم بیشتر بازش کنم، ولی فکر میکنم یک رایحه‌ای از اون چیزی که میشه اخلاق باشه به خدا این رو حداقل الان ارائه کردم. مسئله نیست که تو چیکار می‌کنی، اون مسئله اون نیست، مسئله نوع مواجهه است که اخلاقی و اینو تو بعدش میتونی رصد کنی. و حالا نکته اینه که تو اگه پشیمان شدی و بعد احساس کردی که من چرا پشیمان شدم، نشون میده تو از پشیمانی داری پشیمان میشی و این رذالت مضاعفه. تو مسئولیت پشیمانیت هم بپذیر. این منظورم چیه؟ منظورم تو اون تله نباید بیفتی. و اینجاست که وقتی من میگم آزادی درمان عواطفه، بازم تو پرانتز به معنای ربات شدن نیست، به معنی نیست که من عاطفی نداشته باشم، مثلا اون که اصلا انسان نیست، اصلا اون اخلاقی برش حاکم نیست. اونی که اصلا توان خشمگین شدن نداره، اصلا خشمگین نمیشه، که فضیلتی نیست براش خشمگین نشدن. پس عواطف هستن. مسئله بردگی عواطف، آزادی از بردگی میله. و این خیلی خیلی ساده شده، سعی میکنم بگم نگم تحریف شده یا بیش از حد ساده شده، ولی به هر حال تا یه حد زیادی ساده شده از یه طرحی از فلسفه اخلاقی که میتونه مبتنی بر خداینی باشه و گام‌های بعدیش دیگه باید بحث‌های فنی کرد و پروبلماتیک اخلاق رو باز کرد و بر اساس اون بحث رو پیش برد. من اینجا این جواب شما رو پیوند بزنم به یه سوال دیگه هم. کم کم داریم فکر میکنم میرسیم به جایی که بتونیم
بحث رو هم بعد 1-2 سال جمع بکنیم. بحث از دقیقه اول میشد جمع شه. بله. آره خب آه. به جایی میرسیم که بس نه هیچ وقت نمیرسیم. آره. ببین برای کسی که شنواست یه جمله هم کافی. برای کسی که نمیشنوه هی میخواد، سیر نمیشه، هی میگه خب بیشتر بگو. مثلا تو استادی، من آوردمت اینجا، حیفه که 2 ساعت جلسه رو ببند، 3 ساعت بگو، 4 ساعت بگو، 5 ساعت بگو. نمیشنوه. برای اونی که میشنوه یه جمله هم کافیه، 2 جمله هم کافیه. مخاطبی که شنیده باشه اصلا این گفتگو رو الان تا اینجا نیومده، اینو ول کرده رفته کتاب باز کرد. نه اینکه منتظر شه نویسنده بیاد یه کپسول به من بده که من نخواد اون کتاب بخونم بفهمم چه خبر، و منم همچین باجی رو نمیدم. آره به نظرم که صحبتم تموم شد. ممنون. شبت من بخیر. جوابمو گرفتم. مرسی ازتون. ممنون ازت بابت دعوت و ممنون از دوستانی که به هر حال زحمت کشیدن این کار رو انجام دادن و دوستانی که زحمت کشیدن این شرایط رو فراهم کردن و تمام مکانیزم هایی که باعث شدن ما اینجا باشیم، یعنی از کل هستی و وجود که خیر و شر رو به تمامی درون خودش داره. مرسی.